دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. پرنده بیچاره لب حوض نشسته بود و داشت آب میخورد. همونطور که نصفه زبونم بیرون بود، رو کردم به داداش کوچیکه. اگه زدم تیله هات مال من. تیله هایی که تو مشت کوچیکش گرفته بود و محکم‌تر چسبید و خندید. تمرکز کردم. نشونه گرفتم و تق خورد به هدف. پرنده تازه سیراب شده نقش بر زمین شد و من جیغی از شادی کشیدم. صدای ننه اما از تو مطبخ به گوشم رسید. الهی خیر نبینی. سحرم ترکید. دختر، تو خجالت نمیکشی؟ لنگات از منم درازتره. جای این که بشینی کنار من آشپزی و خیاطی یاد بگیری، با تیرکمون پرنده های بدبختو میزنی؟ حالا ببین کی بهت گفتم. اون دنیا جای تو و این پرنده ها عوض میشه. هر جا نشستی با آب خوردن یه از خدا بی خبر عین خودت میاد و با سنگ میزنتت. لب گزیدم و با نگرانی به این فکر کردم که اگه واقعا پرنده بشم چی؟ پشیمون از کاری که کرده بودم رو کردم به محسن داداشم. من دیگه واسط پرنده نمیزنم. یالا تیله ها تو رد کن بیاد. محسن با همون شیطنت بچگونه‌اش ابروی بالا انداخت و پرنده‌ای که با تیر کمون با سر زده بودم و از روی زمین برداشت. برای هزارمین بار گول این یه ذره بچه رو خورده بودم. با صدا خندید و بعد از درآوردن شکلکی به سرعت برق و باد از خونه بیرون زد. با حرص پا به زمین کوبیدم و به سمت مطبخ رفتم. ننه داشت خمیر نون و ورز میداد. تا چشمش به من خورد لنگ دمپاییش رو از پا کند و به سمتم پرت کرد. نشونه گیریش عالی بود. با خودم فکر می‌کردم من به ننه آسیه کشیدم. واسه همینم اینقدر راحت پرنده های بدبختو میزنم. دمپایی صاف خورد تو سرم و آخی از درد گفتم. ذلیل مرده. هم سن و سالای تو بچه بغلشونه. اون وقت تو هنوز دست از زدن این زبون بسته ها بر نمیداری؟ ای خدا منو مرگ بده از دست شما راحت شم. لب ورچیدم و نشستم کنارش. و لگن آردو برداشتم و آرد اضافه رو ریختم تو آهسته گفتم. آقام امشب نمیاد. ننه با حرص چنگی به خمیر زد و گفت. گور به گوش اون آقات من راحت شم. نه، نمیاد خبرش. میخواد پیش فروزان جونش بمونه. مردک دغل باز روزی که اومد خواستگاری من انقدر زبون ریخت تا من خر شدم و زنش شدم. وگرنه 100 تا خواستگار داشتم یکی از یکی بهتر. منتها تهش چی شد؟ رفت و سرم هوو آورد. حالا حداقل کاش زنی که قیافه داشت. عین بوزینه میمونه. زشت و بد ترکیب. با کنجکاوی گفتم بوزینه چیه ننه؟ لنگ دمپایی دوم نثارم شد و صدای فریاد ننه باعث شد از جا بپرم و فرار کنم. بوزینه تویی. بوزینه اون عمه بی همه چیزته که الهی هر چی گذاشت تو کاسه من سر خود نکبتش بیاد. یالا گم شو ریختتو نبینم. به سختی جلوی خندم و گرفتم و دویدم تو حیاط. آخ که ننه آسیه وقتی هرسی میشد تا زمین و زمانو به هم نمیدوخت آروم نمیگرفت. انگار من مقصر زن دوم گرفتن آقام بودم. درست آقام در حق ننم خیلی نامردی کرده بود. اما از وقتی یادم بود ننه هیچ وقت زبون خوشی نداشت. همیشه در حال غرغر کردن و نفرین کردن این و اون بود. جوری که آقام از خونه فراری بود و تهشم بهونه کرد که دلم پسر میخواد. و رفت زن دوم گرفت. اسمم پورانه. البته همه پوری صدا میزنن. جز ننه که به یاد ننه بزرگش که هم اسم من بوده منو پوران صدا میزنه. متولد سال 1343. درست 3 سال بعد از تولد خواهر بزرگم توران من به دنیا اومدم و اوقات ننه رو که منتظر پسر بود حسابی تلخ کرده بودم. بعد از تولد من ننه 3 بار دیگه آبستن شده بود. اما هر بار سر 4-5 ماه بچه تو شکمش تلف میشد و قابله به سختی بچه رو به دنیا می آورد. هر 3 بارم بچه پسر بود و ننه بیشتر حرص و جوش میخورد. حتی گاهی هم منو نفرین میکرد. میگفت از بس با قدمت سنگین بود بعد تو نتونستم صاحب هیچ بچه‌ای بشم. من 6-7 ساله بودم که آقام صبرش لبریز شد و بنای ناسازگاری گذاشت و گفت الا و بلا زن میخوام. عمه سوری میگفت برادرم پسر میخواد. پسر پشت و پناه پدره. وگرنه دختر که شوهر میکنه و میره و سالی به 12 ماه نمیگه اصلا ننه آقای من مردن یا زنده. اما پسر عصای دست پیریه. واسه همین بی توجه به نفرین کردنای ننه دوره افتاد تو این ده و اونده. دنبال یه زن ترگل برگل و خوش سر و زبون. تا به قول خودش برادرش بعد عمری بفهمه زن داشتن یعنی چی. اونقدر گشت و گشت تا بالاخره یه بیوه زنه بدون بچه افتاد تو کاسش. فروزان اهل ده ما نبود. یه زن 23 ساله که درست 4 سال از ننه کوچیک‌تر بود و
همون سال اولی که شوهر کرده بود، شوهرش رو توی تصادف از دست داده بود و برگشته بود خونه ی آقاش و از این و اون سرکوفت میشنید. خودش هم تک بچه ی زن دوم آقاش بود و بعد از فوت ننه‌اش خواهر برادرای ناتنیش چشم دیدنش رو نداشتن. واسه همینم بود که تا فهمید یه خواستگار داره، بی توجه به اینکه خواستگارش زن و 2 تا دختر داره، جواب بله داد و نشست سر سفره عقد با آقا. البته که تو اون دوره کسی واسه زن بیوه خواستگاری نمیرفت. یعنی پسر عزب نمیرفت فیش. تهش باید میشو زن یه پیرمرد یا یه زن طلاق داده و زن مرده. اما خب فروزان از حول حلیم افتاد تو کاسه یه مردی که یه زن و 2 تا بچه داشت. اون موقع ها آقام تازه 37 سالش تموم شده بود و ننه 27 ساله بود. یادم تابستون بود که عقد کردن. ننه از سر حرصش دست من و تورانو گرفت و دایی مصطفی خبر کرد و گفت بیا ما رو ببر مراسم عقد شوهرم. داییم هرچی به ننه گفت بیا و بی خیال این ماجرا شو بشین سر زندگیت، حریف ننه نشد که نشد. به قول خاله سمیره وقتی ننه رو دنده لج می افتاد، استغفرالله، خود خدا هم دیگه حریفش نمیشد. واسه همین بود که دایی مصطفی از ترس اینکه ننه خودش بره و رسوایی بپا کنه اومد دنبال ما و با اون موتور قراضه‌اش ما رو برده فروزان. فروزان از طرف ننه خدا بیامرزش یه نسبت فامیلی خیلی دور با شوهر عمه سوری داشت و صدق سر همون آشنایی بود که عمه سوری اونو لقمه گرفته بود واسه آقا. ننه یه چادر گلدار رنگ روشن داشت که فقط واسه مراسمات سر میکرد. اون روزم واسه مراسم عقد کنون شوهرش چادر نوش رو سر کرد و ما رو نونوار کرد. بعدم نشست ترک موتور دایی. تورانو نشون پشت سرش و منم گذاشت جلوی دایی و موتور به حرکت در اومد. کل مسیر دایی مشغول نصیحت کردن ننه بود. میگفت این زبون تند و تلخت کار دستت میده آخر. بیا و خانوم میکنه. عین یه مهمون برو تو مجلس عقد کنون تا مردم پشت سرت 1000 جور حرف نزنن. میگفت خب قدرت بدبخت هم حق داشته. آقامو میگفت تو که پسردار نشدی لااقل شاید این زن براش به سر بیاره و پشت و پناهش بشه. ننه اما کل مدت ساکت بود و اصلا جواب دایی رو نمیداد. ولی من خوب میدونستم این سکوت اصلا نشانه خوبی نیست. سن و سالی نداشتم ولی یه چیزایی حالیم میشد. همین که رسیدیم در خونه پدری فروزان، ننه رو کرد به دایی و گفت مصطفی تو برو دنبال کاروبارت، شب بیا دنبالمون. آخه مجلس زنونه است. بعدم تشری به توران زد و دست منو گرفت و به سمت در سبز رنگ خونه رفت. دایی نگران بود اما اونقدر کار داشت که نموند و رفت. همین که صدای موتور دایی دور شد، ننه ما رو برگردون تو کوچه. صدق سر مراسم عقد کنون آقام، کوچه پر بود از بچه‌هایی که دنبال هم می‌کردن و صدای بازی و خنده‌شون همه جا رو گرفته بود. عمیقاً دلم می‌خواست دستمو از دست ننه بکشم و برم قاطی بازی دختر پسرا بشم. اما ننه سفت دستمو گرفته بود و قصد نداشت ولم کنه. نگاهی به اطراف انداخت و وقتی دید کسی حواسش به ما نیست، خم شد و مشتی خاک از روی زمین برداشت و گوشه چادرش رو باز کرد. و یه مشت خاک ریخت اونجا و گرهش زد. و اون گوله خاک شده رو گذاشت زیر بغلش. بعدم ما رو کشون سمت مراسم عقد کنون. حیاط خونه حسابی شلوغ بود و هر کسی مشغول کاری بود. انگار هنوز عقد کنون شروع نشده بود. ننه هم دست ما رو گرفت و تو شلوغی جمعیت دور از چشم قوم آقام گوشه‌ای نشست و چادرش رو کشید جلو. و تشری به ما زد و گفت سرتون پایین باشه. نمیخوام کسی ما رو ببینه. آخر اتاق نشسته بودیم اون کنج منجا، طوری که کسی زیاد بهمون دید نداشت. خصوصا که جمعیت زیادی اومده بودن. احساس می‌کردم کل مردم روستاشون رو دعوت کردن واسه جشن مراسم عقد آقا. ننه طوری عصبانی بود که اگه یه لحظه سر بالا می‌گرفتیم چنان نیشگونی ازمون می‌گرفت که جون از تنمون میرفت. واسه همینم من و آبجیم ساکت نشسته بودیم کنارش و سرمون رو زیر انداخته بودیم. البته من به اقتضای سنم کمی بازیگوش بودم و هر از گاهی زیر چشم به اطراف نگاه می‌کردم. البته که ننه هم بی نصیبم نمیذاش از نیشگونای سفتش. نمیدونم چقدر گذشته بود اما بالاخره صدای دست و کل و صلوات قاطی شد و فروزان همراه عمه و یه زن دیگه پا گذاشتن به مجلس. حقیقتا زن قشنگی بود. قد بلند، لاغرندام، با پوست سفید و چشمای درست نقطه مقابل ننه. برگشتم و نگاهی به ننه انداختم. درست سنم کم بود اما دلم برای چشمای پر از اشک ننه سوخت. درست محبت نمی‌کرد بهمون اما به هر حال ننمون بود و دوستش داشتیم. ننه آهی از ته دل کشید و زیر لب گفت الهی سرت بیاد پوری. الهی سر سال سرت هوو بیاره آقا طاهر. الهی خیر نبینی تو زندگیت. اشک روی صورتش نشست. با چادری که روی سرش کشیده بود اشکاشو پاک کرد و سرشو پایین انداخت.
متوجه شده بودم که نفسای عمیق میکشه تا جلوی گریه‌ش رو بگیره و منم با غصه نگاش میکردم. فروزان نشست رو صندلی تو قسمت زنونه، آقا هم توی قسمت مردونه بود. چون صدای عاقد بلند شد و از همه خواست ساکت باشن تا خطبه عقد خونده بشه. خطبه عقد که خونده میشد، ننه عین اسفند رو آتیش بود. توران کمی بهش نزدیک شد و دستشو گرفت. شونه های ننه عین چی میلرزید. گریه بی صداش دل منو اما به درد می آورد. عروس که با ناز بله گفت و صدای کل و دست جمعیت بلند شد، ننه سری اشکاشو پاک کرد و از جاش پا شد. عمه سوری اما با دیدن ننه وسط جمعیت یهو شوکه شد و اشاره‌ای به عمه بزرگترم کرد و با چشم و ابرو ننه رو نشونش داد. ننه اما بی توجه به شادی و دست زدن زنا از میون جمعیت جلو رفت. سرکی کشیدم تا از لابلای جمعیت ببینم ننه واسه چی جلو رفته. نزدیک فروزان که شد، عمه سعی کرد جلوشو بگیره. ننه اما با صدای بلندی گفت: اومدم به هووم تبریک بگم. واسه چی نمیذاری برم جلو؟ میخوام کادوی سر عقد بهشون بدم. عمه به اجبار و با حالت استیصال برای حفظ ظاهر جلو رفت. ننه که نزدیک فروزان شد و گوشه چادرشو بالا گرفت، تازه فهمیدم میخواد چی کار کنه. توی حرکت ناگهانی ننه گره چادرشو باز کرد و خاک و ریخ رو سر و صورت عروس تازه. عروس جیغ بلندی کشید و در حالی که سعی میکرد خاکی که روی سرش ریخته و انگار یه ذره‌ش هم تو چشمش رفته بود و از صورت و موهاش وا کنه، خودش رو عقب کشید. و نگم از اون لحظه‌ای که با این حرکت ننه چه همهمه‌ای بین زنا درست شده بود. صدای فریاد ننه کل خونه رو گرفته بود. این خاک رو ریختم تا بفهمی خاک بر سر شدی. فکر کردی من میذارم آب خوش از گلوت پایین بره؟ شرم نداری پا گذاشتی تو زندگی یه زن دیگه؟ الهی خدا ازت نگذره که خونت رو خونه من بنا کردی. الهی خونه زندگیت مثل همین خاک ویرون بشه. هیچ کس حریف زبون ننه نمیشد. عمه‌ها زیر بازوشو گرفتن و به سختی بیرونش کشیدن. ننه اما تا لحظه آخر نفرین میکرد. چشمم به فروزان بود. به عروس جوونی که خاک بر سر شده بود و عین ابر بهار گریه میکرد. و چشماش به خاطر خاکی که توشون رفته بود قرمز قرمز شده بود. با تشر آبجیم چشم از عروس گرفتم و دویدم دنبالش. وارد حیاط که شدیم چشمم به ننه افتاد. آقا از مجلس مردونه اومده بود بیرون و ننه بی توجه به صدها چشمی که نگاش میکرد مشت میکوبید به سینه‌ش و آقا قدرت و نفرین میکرد. البته عمه سوری هم بی نصیب نبود از این نفرین کردنو. تهشم اونقدر گفت و نفرین کرد که عمه با خشم دستشو از دست عمه صنوبر رها کرد و با 2 قدم بلند جلو اومد و 2 دستی ضربه‌ای به تخت سینه ننه کوبید که باعث شد ننه جیغی بکشه و بیشتر کلی بازی را بندازه. عمه با صدای لرزونی گفت: خان داداش، مرد نیستی اگه این زنی که رو طلاق ندی. تا عاقد اینجاست بگو خطبه طلاق رو جاری کنه، شرش از سرت کم شه. زنی که یه سلیته. جای این که با عزت و احترام بری واسه شوهرت زن بگیری، اومدی مجلس سخت کنونش رو به هم زدی. صحرای محشر بود انگار. اما ننه یه تنه همه رو حریف بود. توفی تو صورت عمه انداخت و با خشم فریاد زد: تو خیلی زرنگی، برو واسه شوهر خودت زن بگیر. شبیه میمون میمونی. مدام تو زندگی این و اون دخالت میکنی. بدبخت، به تمرگ سر زندگی خودت. فضول زندگی منی که پا شدی دوره افتادی واسه شوهر من زن پیدا کنی. درگیری لفظی که بالا گرفت، آقام با حرص 2 بازوی ننه رو گرفت و کشیدش از خونه بیرون. من و آبجیمم با گریه دنبالش دویدیم. آقام دست به زن نداشت، اما اون لحظه اونقدر عصبانی بود که اگه ننه رو میزدم عجیب نبود. وارد کوچه که شدیم، آقام با خشم ننه رو هل داد. ننه به پشت زمین خورد و مشغول ناله و نفرین ایل و تبار آقام شد. آقام با خشم انگشت اشاره‌شو به سمت ننه گرفت و گفت: ساکت، ساکت شو آسیه. وگرنه به خداوندی خدا قسم، همین الان میگم عاقد بیاد و خطبه طلاق تو بخونه، شرت از سرم کم شه. بدبخت، من اگه تا امروز تحملت کردم به خاطر این 2 دختر بوده. وگرنه تو چی داشتی که من دلمو بهش خوش کنم؟ یه زن حراف قرقرو که کل روزو در حال نفرین کردن این و اونه. اصلا حقم بوده که زن گرفتم. نوش جونم. به هیچ ننه قمریم بابت جواب پس نمیدم. یالا جمع کن بساطتو، گورتو گم کن برو خونه. هر وقت صلاح بدونم میام و حسابتو میرسم. اینو گفت و لگدی به ساق پای ننه زد. ننه با گریه گفت: خیر از زندگیت نبینی مرد. الهی دست به طلا بزنی خاک بشه. سوری، الهی سرت بیاد هرچی سرم آوردی. این مرداش زندگیشو میکرد. تو یه ناجنس خراب هی تو گوشش خوندی و مجبورش کردی زن بگیره. با تشر آقام جمعیتی که دور تا دورمونو گرفته بودن پراکنده شدن و برگشتن تو مراسم.
توران با گریه ننه رو بلند کرد و رو به منی که با حسرت به بازی بچه‌ها نگاه می‌کردم گفت: چرا ایستادی؟ بیا کمک کن ننه رو بریم یه گوشه. با غصه نگاهمو از بازی بچه‌ها گرفتم و چادر خاکی ننه رو تکوندم و رو سرش انداختم. پای پیاده برگردیم ننه. ای خاک بر سر آسیه. خاک دو عالم بر سرش که باید از این به بعد با هووی جوون و ترگل برگل بسازه. اینو گفت و با قدمای سست به سمت جاده اصلی رفت. انگار ننه واقعا میخواست پیاده برگرده، چون همونطور که لحظه‌ای مرثیه میخوند و لحظه‌ای ایل و تبار فروزان و آقام رو نفرین میکرد به سمت جاده میرفت. من و تورانم به اجبار دنبالش میرفتیم. نمیدونم چقدر تو راه بودیم. شاید 3 ساعت، شایدم 4 ساعت. من فقط ریز ریز گریه میکردم. گلوم خوش شده بود و پاهامون قد درد بود که دلم میخواست همونجا بمیرم. اما در برابر خشم ننه جرئت نداشتم لب به اعتراض باز کنم. هوا دیگه کاملا تاریک شده بود وقتی رسیدیم ده. باورم نمیشد مسیر به این طولانی رو ما پیاده اومده بودیم. دیگه نای حرف زدن اما نداشتم و از شدت تشنگی داشتم از حال میرفتم. یادم اونقدر خسته و تشنه بودم که بی حرف یه لیوان آب خوردم و گوشه سالن دراز کشیدم و خواب که نه. در واقع بیهوش شدم. فردا صبح زود اما با صدای جیغ و گریه و نفرین چشم باز کردم. ننه بود. جیغ میزد و یکی رو فحش میداد. سراسیمه به سمت حیاط رفتم. آقام و فروزان تو حیاط بودن و ننه سعی میکرد آقا رو کنار بزنه و بیفته به جون تازه عروسش. آقا که مشخص بود هیچ جور حریف ننه نمیشه، یهو سیلی محکمی نثار ننه کرد که باعث شد ننه صداش قطع بشه و مات و مبهوت نگاش کنه. آقام که پشیمونی به خاطر کاری که کرده بود رو توی چهرش میشد خوند، حق به جانب گفت: تقصیر خودت بود آسیه. چقدر گفتم ساکت شو. چقدر گفتم نکن. آبرو نداری تو. کل ده صدات رو شنیدن. خسته شدم از بس قرقراتو شنیدم. اینجا خونه منه. هر کی با موندن من و زنم اینجا مشکل داره راه باز جاده دراز. هری برو خونه آقات. برو ببین یه نصف روز نگهت میدارن. دلم واسه ننم کباب شد. ننه با گریه از جا بلند شد و 4 قدشو کشید رو سرش و با بغض گفت: دست درد نکنه آقا. هاشا به غیرتت. باریکلا. عمری با نداری و بدبختیت ساختم تا یه قرونت شد 2000. هوس زن نو به سرت زد. چه بدی بهت کردم که دست زن جدید تو گرفتی آوردیش جایی که من هستم. میخوای دق بدی منو؟ نترس. من همین الانم به زور سر پا و زندم که به خدا قسم اگه ترس از عاقبت این 2 دختر نبود بلایی سر خودم می آوردم که آبرو و حیثیت تو کل روستا بره. اینو گفت و با بغض عقب کشید. آقام پشیمون بود. از چهرش مشخص بود. اما گویا راهی نداشت. چون رو به فروزان کرد و گفت: ساکتو بردار و برو تو اتاق دست راستی. آسیه خانم این خونه است. باید احترامشو نگه داری. بفهمم تندی کردی یا بهش بی احترامی کردی، عطای این زندگی رو به لقاش میبخشم و پست میفرستم خونه ی آقات. فروزان سرشو زیر انداخت و تندی گفت: چشم آقا قدرت. هرچی شما بگید. من غلط کنم به آسیه خانم بی احترامی کنم. ایشون هم جای خواهر من. لفظ قلم حرف میزد. شبیه همون معلم شهری جدیدی که تازگی‌ها به روستامون اومده بود. انگار ناخواسته اشوه و ناز قاطی حرفش بود. آقام رو کرد به ننه: هیچی عوض نشده آسیه. اول و آخر تو زن منی و خانم این خونه. خودت میدونی منم حق دارم. دلم پسر میخواد. 4 صباح دیگه پا به سن میذارم. اون وقت بچم باید بشه زنگوله پای تابوتم. آقا کمی دل ننه رو نرم کرد و به بهونه یه کار از خونه زد بیرون. کار آقام بنایی بود. یه روز تو ده خودمون کار داشت، یه روز تو ده دیگه، یه روزم تو شهر. کارش هم حرف نداشت. همه میگفتن هیچ کس این آقا قدرت نمیتونه خونه یه محکم و ریشه دار بسازه. آقام که رفت ننه با غیظ نگاهی به فروزان انداخت، طوری که من از اون نگاه ترسیدم. چه رسد به اون تازه عروس. یالا گم شو، اون ریخت نکبتتو نبینم. بخوای جلوی من هی چشم آقا قدرت را بندازی، زبونتو از حلقومت میکشم بیرون. هنوز نفهمیدی آسیه کیه. بلایی سرت بیارم مرغای آسمون به حالت گریه کنن. فروزان که معلوم بود حسابی ترسیده سری تکون داد و به سرعت از جلوی چشم ننه دور شد. بعد از اون ماجرا فروزان شد عضو جدید خانواده ما. هرچند ننه چشم دیدنشو نداشت و خیلی اذیتش میکرد. از اون طرفم توران هر کاری میکرد تا فروزان رو عذاب بده، اما فروزان سکوت میکرد و سرش به زندگیش گرم بود. و این وسط فقط من بودم که کاری به کارش نداشتم. فروزان دستخط قشنگی داشت. آقام براش قلم و دوات خریده بود و فروزان با قلم خطاطی میکرد. روی کاغذ شعر مینوشت و به دیوار میزد. گاهی هم که آقام میخواست بره شهر، کاغذای شعرشو میداد دستش
تا ببره اونجا واسش قاب کنه. خیلی دلم میخواست خطاطی رو ازش یاد بگیرم. اما ننه قدغن کرده بود نزدیک شدم به فروزانو. صبح که میشد مواد اولیه اینها رو میذاشت تو مطبخ و با صدای بلند جوری که فروزان بشنوه میگفت من یه سر میرم خونه ی همسایه تا بیام باید نهار آماده باشه. که اگه نباشه من میدونم و تو. و اینطور بود که کل کارای خونه رو انداخته بود گردن فروزان. لگن پر از لباسو می آورد وسط حیاط، آب و کف درست میکرد و بعد غرغر کنان از کمر درد و مش درد مینالید و فروزانو مجبور میکرد تا بشینه و لباس چرکای ما رو بشوره. جارو کردن، حیاط شستن، ظرف شستن، هر کاری که بود و مینداخت رو دوش فروزان. فروزانم خداییش نفسش در نمی اومد و همه کارا رو میکرد تا یه وقت پر ننه به پرش نگیره. اما داستان اصلی شبا بود. شبایی که رقابت بین دو هوو بالا میگرفت. رقابتی برای تصاحب شوهر. رقابتی که فروزان اصلا توش کوتاه نمی اومد. هر چقدر تو کار کردن و حمالی کردن کوتاه می اومد، پای آقام که وسط بود به هیچ وجه کوتاه بیا نبود. کاری که از نظر من با همون سن و سال کمم حال به همزن بود. ننه زمین و زبانو به هم میدوخت تا آقا نره تو اتاق فروزان. اول سعی میکرد با زبون چرب و نرم آقا رو بکشه سمت خودش. البته که ننه کلا بلد نبود با زبون خوش حرف بزنه. سری جوش می آورد و عصبانی میشد و ایل و تبار آقام رو به فحش میبست. واسه همینم بود که آقام ترجیح میداد همون اول بدون خوردن شام به اتاق فروزان پناه ببره. اما خب هر از گاهیم نمیدونم چی میشد که سری به اتاق ننه میزد. به هر حال ننه هنوزم جوان بود. درست فروزان خیلی قشنگ بود، اما ننه هم زن قشنگی بود. یادم بچه تر بودم قبل از اینکه پای فروزان به خونمون باز شه، آقام هر از گاهی یه محبت ریزی به ننه میکرد و از موهای رنگ شبش و چشمای درشتش تعریف میکرد و ننه رو سر ذوق میآورد. درست 3 ماه بعد از عقدشون بود و ننه حسابی خونه فروزان رو تو شیشه کرده بود که فهمیدیم فروزان آبستنه. اون روز صبح لب حوض نشسته بود و مرغایی که آقام خریده بود و سپرده بود ننه بشوره رو طبق معمول همیشه فروزان داشت پاک میکرد و میشست. ننه هم رو گلیم گوشه ی حیاط پا دراز کرده بود و داشت برنج پاک میکرد که یه دفعه فروزان اوق زد و بالا آورد. ننه با حرص پا شد و رفت و یکی خوابون فرق سر فروزان. خاک بر سر زنی که گند زدی به حیاط. یالا گم شو برو اونور. لازم نکرده تو کار کنی. آخه زن اینقدر دست و پا چلفتی. موندم سوری چشمش به چیه تو افتاد که لقمت گرفت واسه شوهر احمق و ظاهر بین من. حتی بلد نیستی 4 تا دونه مرغ پاک کنی. خیر سرت، قبلنم که شوهر داشتی و یه عمری هم کلفتی خونه آقا تو کردی. ننه چپ میرفت و راست میومد و حرفای نیشو کنایه‌دار حواله فروزان میکرد و من نمیدونستم چطور فروزان میتونه در برابر این همه تحقیر و توهین اینطور سکوت کنه. که البته اگه اونم قرار بود شبیه ننه باشه، کلامون پس معرکه بود. ننه اینا رو میگفت و مرغای نصف پاک شده رو جمع میکرد. من اما نگاهم به فروزان بود. لب حوض نشسته بود و رنگ به رخ نداشت و مدام نفس عمیق میکشید و آب به صورتش میزد. از نظر من زن بدی نبود. یعنی من بدی ازش ندیده بودم. هرچند ننه بهش میگفت افعی، اما فروزان واقعا ساکت و بیازار بود. شاید اگه ننه اینقدر خون به جگرش نمی‌کرد، در مورد آقامم کمی کوتاه میومد و با ننه راه میومد و اینطور آقامو سمت خودش نمیکشون که ماه به ماه پا تو اتاق ننه نذاره. اما رفتارای ننه هر کسی رو خسته میکرد. چه رسد به حبوشو. فردای اون روز سر نهار بود و ننه سعی میکرد بشقاب آقا رو جوری پر کنه که دیگه نیازی به چیزی نداشته باشه و از فروزان چیزی نخواد. یعنی ننه هر کاری میکرد تا اصلا آقام نخواد حتی اسم فروزانو بیاره. اما زهی خیال باطل. آقام بی توجه به ننه گول غذا رو از روی بشقابش برداشت و گذاشت تو بشقاب فروزان و با محبت نگاش کرد و رو به ننه گفت فروزان آبستن آسیه. با این حرف آقام ننه چشماش از حدقه زد بیرون. قاشق ناخودآگاه از دستش افتاد و اشک تو چشماش جمع شد. آقام اما بی تفاوت گفت از این به بعد بیشتر حواست به فروزان باشه. نمیخوام تو این چند ماه مشکلی براش پیش بیاد. همیشه حس می‌کردم آقام از بلاهایی که ننم سر فروزان میاره خبر نداره. چون ننه بلد بود. جلوی آقام هیچ کاری به کار فروزان نداشت و هیچی نمیگفت. اما وای به حال زمانایی که آقام نبود. تا میتونست بهش طعنه میزد و کار ازش میکشید. فروزانم انگار دهنشو بسته بودن. شایدم از روی سیاستش بود. نمیدونم. با این حرف آقام نگاهم به فروزان افتاد. با شرم سرشو پایین انداخت و ننه با بغض از سر سفره بلند شد و کمی بعد صدای گریه‌اش از تو مطبخ به گوش میرسید. فروزان اما از فردای اون روز عوض شد. از وقتی فهمیده بود آبستنه
دیگه دست به سیاه و سفید نمیزد. مدام چغلی ننه رو میکرد. 7 شب هفته هم آقا اتاق اون بود. اون قدری که ننه کم کم به حاشیه کشیده شد و ماهی یه بارم آقام پاشو تو اتاق اون نمیذاشت. ننه هم هر کاری میکرد، نه با زبون خوش نه با داد و دعوا، نمیتونست آقا رو از اتاق فروزان بیرون بکشونه. آقام هم انگار اولین بار بود که زن آبستن میدید. عین پروانه دورش میچرخید و میگفت به دلم افتاده قرار پسر داشتم. براش مغز پسته و بادوم میخرید و جلوی چشم ما میذاشت دهن فروزان. ننه اما مدام روزا که آقام نبود فروزانو با صدای بلند نفرین میکرد و داد میزد و میگفت الهی آل بچه‌تو ببره. الهی نیست و نابود بشی که حسرت به دلم گذاشتی. زندگیمو خراب کردی. اون روزا کافی بود فروزان لب تر کنه و چیزی بخواد تا آقام به ساعت نکشیده واسش فراهم کنه و تقدیمش کنه. شبا هم که میگفت چون فروزان آبستنه و تنها بمونه ممکنه هول کنه، همونجا میموند و در واقع دیگه کاری به کار ما نداشت. ننه اما روز به روز پشمرده تر میشد. دیگه فهمیده بود که دعوا و داد و بیداد راه به جایی نمیبره. یعنی دیگه جون دعوا کردن نداشت. در عوض دست به دعا بود، بلکه یکی از دعاهاش بگیره و فروزان نیست و نابود شه. از یه طرف دست به دعا و دخیل بستن به امامزاده نزدیک ده بود، از طرف دیگه هرچی پول خرجی خونه بود رو خرج دعا نویس میکرد تا دل آقامو نسبت به فروزان سیاه کنه. دعا گرفته بود که فروزان 6 تا دختر پشت سر هم بیاره، اما یه پسر بغل آقام نذاره. نمیتونم پا رو حق بذارم. در برابر این کارای ننه و طعنه و نفریناش و آه و ناله هاش فروزان اما صبوری میکرد. درست خیلی تغییر کرده بود و دیگه دست به سیاه و سفید نمیزد، اما اخلاقاً ننه خیلی تندتر از اون بود و خیلی بیشتر اذیتش میکرد. فروزان وارد ماه نهم شده بود و هر روز منتظر بودیم تا بچه‌شو به دنیا بیاره. آخرای پاییز بود که نیمه شب صدای فریاد فروزان کل خونه رو گرفت. ننه هول زده از خواب بیدار شد و بیرون دوید. آقا من با پیژامه و عرقگیری که تنش بود سراسیمه دوید تو حیاط و رو به تورانی که خواب آلود پشت ننه رفته بود تو حیاط کرد و گفت یالا دختر برو بیگم خانم رو صدا کن. بدو فروزان دردش گرفته. ننه زیر لب با حرص گفت الهی درد اول و آخرش باشه. خدا به دل من نگاه کنه و این زن سر زا نیست و نابود بشه. اما انگار دعاها و نفرینای ننه اصلا کارساز نبود. از اونجایی که نصف شب بود ننه هم همراه توران راهی شد و به سرعت با بیگم خانم قابله معروف ده برگشتن. ننه و آقا نگران پشت در اتاق بودن، اما خب نگرانیشون زمین تا آسمون با هم فرق داشت. مؤذن اذان صبح گفته بود، اما خبری از صدای نوزاد نبود. فقط صدای جیغ و ناله فروزان می اومد و من با یه چشم باز و یه چشم بسته منتظر بودم ببینم عاقبت دعای کی میگیره و چی به سر فروزان میاد. خورشید تازه داشت طلوع میکرد وقتی صدای گریه بچه بلند شد. ننه سراسیمه به سمت اتاق دوید و در رو باز کرد و کمی بعد با حالی پریشون و زار تو درگاه در ایستاد و خیره شد به آقام. آقام نگران گفت چی شد آسیه؟ فروزان و بچه سالمن؟ بچه پسره؟ ننه این آدمی که روح به تن نداشت با صدای خفه‌ای گفت سالم آقا، هم بچت هم مادر بچت. پسره. پسر قند عسل. به آرزوت رسیدی آقا قدرت. رسیدی. اینو که گفت یه دفعه زانوش سوس شد و محکم زمین خورد. آبجیم جیغی کشید و به سمت ننه رفت و من مات و مبهوت خیره شدم به آقایی که نمیدونست بابت پسردار شدنش ذوق کنه یا قصه غم زن اولشو بخوره، اما در نهایت نتونست جلوی خودشو بگیره و نقش بازی کنه و بی تفاوت از کنار ننه که مات و مبهوت روی زمین نشسته بود و بی صدا اشک میریخت رد شد و برای دیدن زن و پسرش وارد اتاق شد. فروزان صاحب پسر شده بود. یه پسر بور با چشمای درشت و صورت گرد و موهای پر و روشن. اونقدر پسر بچه‌ای شیرین و با مزه‌ای بود که من و توران بی توجه به چشخوره‌های ننه با اولین اشاره آقام جلو رفتیم و خیره شدیم به نوزاد تازه به دنیا اومده. نگم از حال فروزان که روی ابرا سیر میکرد. لبخند از لبش دور نمیشد و عین یه قهرمان به ننه نگاه میکرد. انگار که میخواست بگه بشین و تماشا کن آسیه خانم که چطور سالی یه پسر میذارم تو بغل شوهرت. محسن تازه 6 ماهه بود که فروزان بنای ناسازگاری گذاشت و گفت دیگه نمیتونم تو این خونه بمونم. میگفت باید خونه سوا واسم بگیری، حتی اگه شده اندازه یه اتاق 6 متری. به هر حال پسردار شده بود و آقام رو حرفش حرف نمیزد، هرچند که من حقو بهش میدادم. ننه خیلی اذیتش میکرد. آقامم در به در دنبال یه اتاق با قیمت مناسب بود که یهو فروزان اعلام کرد دوباره آبستنه. محسن از شیر گرفته بود و مدام میفرستادش پیش عمه سوری تا مراقبش باشه و خودش این ملکه ها فقط میخورد و میخوابید و
به جون همه غر میزد که آی اینجام درد میکنه و آی بوی این غذا حالمو بد میکنه. و این سری دیگه ناز و اداش خیلی بیشتر از بار اول شده بود. ننه هم از ترس آقام و خشمش جرئت نداشت به هوای آبستنش چیزی بگه. فقط وقتایی که آقام نبود فرصت و گیر می آورد و نفرینش میکرد و تو روش دعا میکرد سر حساب بره و خلاص شه از شرش. فروزان 6 ماهه بود و تو خونه جولون میداد و دست به شکمش میکشید و با ناز و ادا میگفت به دلم افتاده این یکی هم پسره. میگفت یه فالگیر دیدتش و بهش گفته 6 تا پسر میاره. اینا رو میگفت و حرص ننه رو در می آورد. چند باری هم دعوای لفظی کرده بودن. اما هر بار با طرفداری آقا از فروزان ننه سرخورده شده بود. آخرش هم سر فروزان چربید و قبل از تولد بچه دوم بار و بندیلش رو جمع کرد و رفت خونه مستقل خودش. ننه انتظار داشت آقا واسش یه اتاق بگیره. اما آقا سنگ تموم گذاشته بود و واسش یه خونه دربست کرایه کرده بود. زنه میگفت این زنک آقاتون رو چیزخور کرده. میگفت واسش دعا گرفته تا دلش از زندگی با من سرد بشه. حتی یه لحظه هم خیال نمی‌کرد علت دوری کردن آقا و فاصله گرفتنش ازش رفتار خودش بود. فحش دادناش، زبون تند و تیزشو، بلاهایی که سر فروزان می آورد. ننه حتی بلد نبود تا جمله محبت آمیز با آقام بزنه. برخلاف فروزان که مدام جلوی جمع قربون صدقه آقا میرفت و آقا قدرت از دهنش نمی افتاد. اما از نظر من ننه دقیقاً روزی خودشو از چشم آقا انداخت که تو مشت سخت گلونش یه مش خاک ریخت رو سر و صورت تازه عروسش و با این کارش آبروی آقامو جلوی اون جمعیت برده بود، خصوصا خانواده زنش. یادم عمه سوری همیشه میگفت فروزان شوهرداری بلده، نه آسی زبون دراز که انگار از دماغ فیل افتاده و خدا رو بنده نیست. میگفت اصلا مادرت حقشه هبو سرش بیاد تا راه و رسم شوهرداری رو یاد بگیره. محسن پسر اول فروزان تازه داشت راه میرفت که فروزان زایمان کرد و پسر دومش رو به دنیا آورد. بعد از به دنیا آمدن پسر دوم، ننه با اینکه تازه 30 سالش شده بود ولی از قصه هوایی که راه به راه به سر می آورد سکته کرد و راهی مریض خونه شد. یادم تازه 10 سالم شده بود و اون روز تو خونه داشتم مشقای کلاس ادبیات رو می نوشتم که صدای آخ ننه از مطبخ به گوشم رسید. اولش اهمیتی ندادم، اما وقتی صدای افتادن قابلمه ها بلند شد، اول آبجیم و بعدم من سراسیمه به سمت مطبخ رفتیم. ننه با چشمایی بسته کف مطبخ افتاده بود و هرچی من و آبجیم با گریه صداش می‌کردیم فایده نداشت. عمه سوری تازه خبر پسردار شدن فروزانو به ننه داده بود و گفته بود خانداداشم واسه زنش یه سینه‌ریز طلا خریده. بعد از رفتن عمه ننه میرفت و میومد و هرس می‌خورد. این همه سال زن این مرد بودم، نکرد یه انگشتر یا یه گوشواره سبک واسم بخره. هر بار میگفت ندارم، دستم تنگه. من ساده رو بگو که چقدر مراعاتشو می‌کردم. حالا آقا رفته واسه زن جدیدش سینه‌ریز خریده. اینو میگفت و عمه و فروزانو نفرین میکرد. با سر و صدای ما همسایه ها ریختن تو حیاط و خیلی زود ننه رو سوار ماشینی که از همسایه ها کردن و بردن مریض خونه شهر. آبجی من باهاشون رفت و من تو خونه تنها موندم. 2 روز بعد ننه برگشت، اما در کمال تعجب میدیدم که با عصا راه میره. آبجی میگفت دکترها گفتن به مرور خوب میشه، اما ننه خودش امیدی به خوب شدن نداشت. واسه همینم بود که ننه از همون سن کم دست شست از کارای خونه و تمام کارا افتاد به دوش تورانی که تازه شیرینی خورده یه پسر همسایمون شده بود. ننه میگفت الهی بخت خواهرت این مادرش نباشه. البته نامزد توران پسر خوبی بود. هر بار میومد خونه یه شکلات میذاشت کف دستم و با محبت آبجی پوری صدام میکرد و باعث میشد نیش من تا بناگوش باز بشه. 3 سال بعد از تولد دومین برادرم، فروزان پسر سومش رو هم به دنیا آورد. هر بار خبر آبستن بودن یا زایمان فروزان می اومد، اما تا 1-2 ماه ننه عین میر غضب می شد. نمی شد باهاش حرف زد. بس که اوقاتش تلخ بود و از زمین و زمان شاکی بود و دوباره دوره می افتاد پیش دعا نویسا و دعا می گرفت و جادو جنبل تا بتونه فروزان رو چیزخور کنه. چند باری هم فروزان سر مچش رو گرفته بود و آبروش رو جلو آقام برده بود. اما خب ننه دست بردار نبود، ولی کم کم مجبور شد بپذیره، چون از قدیم گفتن آدمیزاد به همه چی خو میگیره. ننه‌ای که روزی میگفت اگه آقا قدرت زن بگیره خودمو از بین میبرم، به مرور زمان قبول کرد که شوهرشو باید با هووش تقسیم کنه. حتی گاهی هم اجازه میداد محسن واسه بازی بیاد خونه. هرچند اگه کار خطایی میکرد 1000 جور فحش و نفرین نثارش میکرد، اما محسن بعض جور ننه رو دوست داشت. بهش میگفت ننه قندی، چون همیشه یه حبه قند لای شارقدش داشت و گاهی اوقات که از رو دنده راست پا شده بود یه حبه قند کف دست محسن میذاشت. همیشه میگفت از ننشون بیزارم، میخوام سر به تنش نباشه و
تا جایی که میتونم تلاش میکنم تا از چشم آقاتون بندازمش. اما به قول خودش ته ته دلش با این بچه‌ها بود. میگفت تهش اینا پشت و پناه دخترای منن. میگفت باید از الان گاهی اوقات هواشون رو داشته باشم که 4 صباح دیگه چشم دیدن شما رو داشته باشن. وگرنه این فروزان مارموز همونطور که آقاتو کشید سمت خودش مال و ثروت آقات رو هم بالا میکشه و یه پاپاسی گیر شما نمیاد. ننه تازه از درست کردن نون فارغ شده بود که سر و کله عمه پیدا شد. عمه هم انگار سرش درد میکرد واسه دعوا و دهن به دهن گذاشتن با ننه. همین که وارد حیاط شد و چشمش به ننه افتاد که داشت دستاشو میشست نیشخندی زد. چشمت روشن آسیه. ننه با قیس نگاش کرد و بی پرده گفت کلاغ بدخبر از راه رسید. باز چی شده؟ چشمات برق میزنه. چه مرگته؟ عمه خندید و گفت بایدم چشمان برق بزنه. زن داداشم پسر سومشو هم به دنیا آورد. به کوری چشم حسود و بخیل. به کوری چشم اونی که میخواست چیز خورش کنه تا نتونه واسه داداشم پسر بزاد. الهی هر کی چشم نداره خوشبختی داداشمو ببینه کور بشه. رنگ از روی ننه پرید. رو دختر بودن بچه سوم فروزان خیلی حساب کرده بود. اما انگار بخت با ننه یار نبود و فروزان برای سومین بار پسر زاییده بود. عمه که به مراد دلش رسیده بود ابروی بالا انداخت و با ادعت گفت زن داداشم میگه سر محسن و حسین که دستمون نمیرسی دعوتی بدیم. به برکت حضور پسرا دست خانداداشم به دهنش میرسه. خدا رو شکر راحت میتونه خرج 2 تا خانواده رو بده. واسه همینم میخوان یه دعوتی بزرگ بگیرن. گفتم جلو بهت خبر بدم. 6 روزه یه بچه قراره تو خونه ما که بزرگتره یه مهمونی بزرگ بدن. البته من به داداشم گفتم تو خونه خودت چرا مهمونی نمیدی. اونم گفت آسیه چشم دیدن بچه‌های منو نداره. میترسم یه بلایی سر این طفل معصوما بیاره. خب حقم داره. کم ازت نکشیده و ندیده. 10 بار تا حالا دستت رو شده. ننه که کارت میزدی معلوم بود خونش در نمیاد گفت پس اگه داداشت خیلی دستش به دهنش میرسه تو که دست بزن گرفتنت خوبه. یه زن دیگه هم واسش بگیر تا جنسش جور شه. سر من که خوب بلد بودی هوا بیاری. سر فروزانم یکی بیار عقده‌هات خالیش بدبخت. عمه پوزخندی زد. سر تو هوا آوردم چون شوهرداری بلد نبودی. چون از روزی که زن داداشم شدی ما روی خوش ازت ندیدیم. ماشاءاللهش باشه. فروزان خوشبر و رو و خوش زبونه. مگه داداشم دیوونه است سرش زن بگیره. تازه 3 تا پسر آورده واسش. دیگه چی میخواد از خدا؟ ننه روشو کرد به آسمون و دستشو کوبید به سینش. الهی به درد من گرفتار بشی سوری. زنده باشم و ببینم در به در شدن تو عجوزه. الهی اون فروزان خیر ندیده تا عمر داره یه چشمش اشک باشه یه چشمش خون. اینو گفت و بی توجه به عمه که انگار قصد رفتن نداشت نونایی که پخته بود و لای دستمال گذاشت و راهی نشیمن شد. تازه فهمیده بودم چرا آقا رفت خونه فروزان. 1 سالی میشد که آقام یکم با انصافتر شده بود. هفته‌ای 2 بار میومد پیش ننه و روزای دیگه پیش فروزان بود. اما این هفته اصلا بهمون سر نزده بود. ننه با حالی خراب مشغول تا زدن نونا بود. با احتیاط رفتم کنارش نشستم و گفتم ننه میریم مهمونی فروزان؟ آهی از ته دل کشید. 2 تا دختر آوردم عین دسته گل. سر شما یه هله پوک نذاش کف دستم. تو که به دنیا اومدی گفتم یه مهمونی کوچیک بگیریم. قوم و خویش نزدیکو دعوت کنیم. اسم این دخترم تو اون مهمونی بذاریم. بلوایی به پا کرد که مگه من رو گنج نشستم. مهمونی خرج داره، ال داره، بل داره. منم جیبم خالی. حالا ببین واسه این زنی که چه ها که نمیکنه. والا اگه جونشم میخواست 2 دستی تقدیمش میکرد. اینو که گفت بغض شکست و زد زیر گریه. با غصه نزدیکش شدم. همونطور که شونه هاش رو ماساژ میدادم گفتم گریه نکن ننه. غصه گذشته رو نخور. یه لباس قشنگ میپوشیم میریم مهمونی فروزان. انگار نه انگار تو دلمون پر از غصه است. جوری که همه فکر کنن آقا بین تو و اون هیچ فرقی نمیذاره. قربونت برم ننه. تو هم اگه یکم با زبون خوش با آقام حرف بزنی به خدا اونم یکم رفتارش بهتر میشه. ننه با چشمای خیس از اشک نگام کرد و غرغر کنان گفت وزه تو کی بزرگ شدی که نشستی منو نصیحت میکنی؟ خندیدم. پس بریم مهمونی ننه. سری تکون داد و گفت حالا تا 6 روز دیگه ببینم چی میشه. اون 6 روز عین برق و باد گذشت. روز سوم بود اما که آقام سری به خونه زد. یه پاکت شیرینی دستش بود و صورتش و چشماش پر از خنده. جوری که حتی جلوی ننه هم نتونست جلوی خوشحالیشو بگیره. شیرینی رو که داد دست ننه رو ترش کرد و با ادعتفار گفت شیرینی چیه آقا؟ جشن شادی هوون. آقام که حسابی کیفش کوک بود بدون اینکه لبخندش رو جمع کنه پا رو پا انداخت و سرخوش گفت ترش نکن آسی.
این پسرا تهش پشت و پناه دخترای تو هم هستن. 4 صباح دیگه که من و تو سرمونو گذاشتیم زمین، میخوای دخترا رو به کی بسپریم؟ ننه زیر لب جوری که به گوش آقام نرسه گفت الهی فروزان پیشمرگ هممون بشه. بعدم رو کرد به آقام. هنوز اول جوونیمونه آقا. از مرگ و میر حرف نزن تو رو خدا. آقام سری تکون داد. آخر هفته یه دعوتی داریم. خیلی هم شلوغ نیست. خواهر برادرای من و فروزان. تو هم خواستی بگو خواهر برادرات بیان. یه نهار دور همی میخوریم و اسم بچه رو میذاریم. کاروبارم گرفته آسیه. امروز و فرداست که بتونم یه خونه‌ای بزرگتر بخرم که هممون تو یه خونه باشیم. ننه پشتش مینازو کرد. خودم میام. اما خواهر و برادرامو دعوت نمیکنم. بیان چیکار؟ خفت و خاری منو ببینن. یکم من پول بده برم واسه دخترا لباس خوب بگیرم. پوران دم بخته. باید یکم به سر و وضعش برسم. 4 تا غریب و آشنا که دیدنش نگن دختر قربتیه. آقا مقداری پول از جیب شلوارش کشید بیرون و گذاشت جلوی ننه. اتفاقا برادر بزرگ ناتنی فروزان 2 تا پسر داره. میگن یکیش مهندسه و ادارجاتیه. حقوق بگیره دولته. فروزان میگفت چند روزی اومده ده و ننش اصرار داره واسش زن بگیره. یه جورایی فروزان به گوشم رسون که سری قبل که پوران رو دیدن مادر پوران رو پسند کرده. میخواست مطمئن بشه که پوران اگه تو این مهمونی میاد پسرش هم بیاد و ببینتش. ننه یهو هرسی شد. فروزان غلط میکنه واسه دختر من شوهر پیدا کنه. مگه بچم رو دستم مونده که بدمش به قوم و خویشه هوون که تا عمر دارم بخوام چش تو چش بشم با اون زنی که. آقام با ملایمت گفت بعد به واسطه ازدواج من با فروزان دخترت شوهر مهندسگیرش بیاد بره شهر نشین بشه. بعدم تو چیکار به فروزان داری؟ فکر کن یه خواستگاره عین باقی خواستگارا. حالا هم وایسا ببینم میان یا نه. اگه اومدم بعد در موردش فکر میکنی. ننه غرغر کنه سری تکون داد و برای کشیدن ناهار رفت تو مطبخ. اما درست بعد از رفتن آقا شروع کرد به نفرین کردن فروزان. کاری که تو تمام این سالها هر روز و هر لحظه انجام میداد. میگفت زنی که شوهرمو از شنگم در آورد بس نبود. حالا میخواد دخترم هم بکشونه سمت خودش. میگفت مگه من دختر از سر راه آورده باشم که بدم به بچه برادر هوون. من اما تو خیالم داشتم نقشه میریختم. آقا میگفت پسر شهر نشینه. ادارجاتیه. حقوق بگیره دولته. اون زمانا تو ده کمتر کسی بود که هم درس خونده باشه هم ادارجاتی باشه و حقوق بگیره دولت. همه یا کشاورزی میکردن یا کارگری و بنایی یا فوقش یه دکون کوچیک داشتن تو روستا. اونم مگه چند نفر بودن. تو خیالم مردی که قرار بود بیاد خواستگاریم یه مرد قد بلند با چشم و ابروی مشکی و موهای حالتدار بود که شلوار دمپا پوشیده بود و به موهاش روغن زده بود و بوی عطرش از 7 فرسخی به مشام میرسید. تو خیال خودم زنش شده بودم و واسه زندگی رفته بودم شهر. توی خونه ی حیادار با نمای آجری. یه حیاط بزرگ پر از دار و درخت و یه باغچه پر از سبزی. اون روزا جوری غرق خیال و رویا بودم که نفهمیدم که آخر هفته شد و ننه واسم لباس نو خرید و فرستادم همون. موهای بلندم و خودش رو دسته کرد و بافت. 4 قدمو که روی موهام انداخت با التماس گفتم نمیشه 4 قد سرم نباشه ننه. رو ترش کرد و با غیظ گفت نه که نمیشه. گناهه. خرس گنده شدی. همسن و سالات بچه به بغلن. بعد تو پی قروفر خودت 4 قد سر نکنی که چی بشه؟ میخوای به گناه بیفتی؟ لاورچیدم و ساکت شدم. اون زمانا خیلی بی حجاب بودن. ولی خب ننه مقید بود به این چیزا و سر ما هم 4 قد میکرد و اجازه نمیداد موهامونو راحت باز بذاریم. ننه موهامو کامل بر زیر 4 قد و بدون اینکه گره اخمشو باز کنه گفت حالا نمیخواد اینطور قیافه بگیری. اگه مهمونی ثواب بود تو مجلس زنونه 4 قد تو میتونی در بیاری. اما حواست باشه نبینم بعد بدون 4 قد برگردی خونه ها که اون وقت من میدونم و تو. لبم به خنده باز شد و محکم بوسیدمش. ساعت هنوز 10 نشده بود که محسن پسر بزرگی فروزان اومد دنبالمون. اون موقع ها تازه 6 سالش شده بود. اونقدر ما رو دوست داشت که به هر بهونه‌ای میومد خونم. گاهی هم همبازی من میشد و داد ننه رو در می آورد. خب چی کار میکردم؟ برادرم بود دوستش داشتم. ولی از دست ننه جرئت نداشتم به روی خودم بیارم. پوری آبجی. صبح زود اومدن قابلمه‌های گنده آوردن تو حیاطمون. حرف بچه تفلک تموم نشده ننه با غیظ گفت پوری و کوفت بچه. مگه نگفتم آبجی تو پوران صدا بزن؟ ازت بزرگتره. باید بهش احترام بذاری. اون ننه ذلیل مردت بلد نیست بچه تربیت کنه. فقط بلده روزی یکی پس بندازه. بچه بیچاره که حسابی خورده بود تو ذوقش لاورچید و معلوم بود بغض گلوشو گرفته. منم میدونستم ننه خشمی که بابت مهمونی داشت و میخواست خالی کنه واسه همین چیزی نگفتم و
تا رسیدم به خونه عمه سکوت کردم. فروزان یه مهمونی درست و حسابی داده بود. گفته بود به جبران عروسیم که خاک ریختن تو سرم و نذاشتن شادی کنم. میخوام این بار از مهمونیم لذت ببرم. اون خاک ریختن ننه تو روز عقدش عجیب کینه به دلش انداخته بود. کینه‌ای که نمیدونستیم قراره چه عواقبی داشته باشه. خونه عمه بزرگ بود. یه حیاط بزرگ و درنده‌اش داشت و 2 نشیمن سیمتری و چند تا اتاق. همه دور تا دور حیاط بودن. واسه همین بود که مهمونی رو اونجا گرفته بودن. پشت سر مهمونایی که می اومدن راهی نشیمن دوم خونه شدیم. از این سر تا اون سرش مهمون نشسته بود. ننه رو ترش کرد و نزدیکی یکی از زنموهام نشست. زنمو سلیمون بزرگترین زنمون بود. 2 پسر بزرگ داشت که جفتشون وقت زن گرفتنشون بود. اما زنمو میگفت هنوز دختری که لایق پسران باشه رو پیدا نکردم. پسر بزرگ اسمش مرتضی بود و 23 سالش بود. کوچیک هم اسمش رضا بود و 20 سالش بود. بچه ترکه بودم، گاهی باهاشون بازی میکردم. اما از وقتی پشت لب اونا سبز شد و ما هیکلمون شروع کرد زنونه شدن، ننه دیگه نذاش برم خونشون. زنموم نیم نگاهی به من انداخت و لبخندی زد. ماشاءالله بهت پوری. چقدر بزرگ شدی یه دفعه. خیلی وقت ندیدمت زنمون. لبخندی زدم و زیر لب تشکر کردم. ننه با نفرت نگاهی به فروزان که روبروش نشسته بود و حسین رو نشونده بود رو پاش انداخت و رو به زنمو گفت افاده‌شو ببین تو رو خدا. حالا خوبه، خراب شده رو زندگی یه زن دیگه و اینقدر فیس و افاده داره. زنمو با ملایمت گفت سخت نگی راسی. یه مهمونی دیگه. ننه که با عالم و آدم سر جنگ داشت رو گرفت از زنمو، سرشو گرم حرف زدن با یکی دیگه کرد. زنمو سلیمون بی خیال ننه اشاره‌ای بهم کرد. پوران دخترم، نشستی پیش ما چرا؟ برو پیش دخترای هم سن و سال خودت. تا خواستم اما از جا بلند شم، زن میان سال و یه زن جوون بهمون نزدیک شدن. روبروی ننه نشستن و احوالپرسی گرمی باهاش کردن. مشخص بود که ننه هیچ کدومو نمیشناسه. زنی که سنش بالاتر بود خیره شد به من و گفت من زبیدم، زن داداش فروزان. اینم دخترم مینا. راستش دختر شما رو قبلا یه بار از دور دیدم. فروزانم خیلی تعریفشو میکنه. از خانومی و حج با حیاش میگه. میخواستم اگه اجازه بدید دخترتون یه توکه پا با دخترم بره تو حیاط و برگرده. ننه با تعجب گفت بره تو حیاط چیکار؟ زبیده خانم لبخندی زد. راستش به سرم تو حیاطه. خواسته یه نظر دختر شما رو ببینه. البته به انتخاب من اعتماد داره. میدونه دست رو هر دختری بذارم بهترینه. اما خب جوونای این دور زمونن دیگه. باید خودشونم بپسندن. ننه چشم و ابروی نازو کرد و با غرور گفت والا خانم جان، دختر من 1000 تا خواستگار داره. یکی از یکی بهتر. مگه من دخترمو از سر راه آوردم سبکش کنم و بفرستمش تو حیاط؟ هر کی خواهان دختر منه با عزت و احترام پا میشه میاد خواستگاری. از شدت شرم نمیتونستم سرمو بالا بگیرم. من 2 تایی خواستگار داشتم که هیچ کدوم به قول توران سرشون به تنشون نمیارزید. ننه میخواست جلوی قوم فروزان خودی نشون بده. عمه که مشخص بود از ماجرا خبر داره جلو دوید و گفت آسیه جان، حالا یه نظر نگاه کنه که طوری نمیشه. پوری عمه، باشو برو تو حیاط. اصلا بیا با من بریم تو مطبخ ظرف و ظروفا رو حاضر کنیم. ننه که دی تک و تنها مونده و مخالفت بیشتر فقط خودشو خراب میکنه، چشخوره‌ای به عمه رفت و سکوت کرد. منم به اجبار همراه عمه از جا بلند شدم و از نشیمن خونه بیرون زدم. دختر جوونی که اسمش مینا بودم همراهمون اومد. نزدیک من شد و با شوق گفت خان داداشم یه پارچه آقاست. نه که فکر کنی چون داداشم تعریفشو میکنم و به خود و کل فامیل آرزو داشتن داداشم دامادشون بشه. منتها داداشم گفته زن از فامیل نمیخوام. وارد حیاط که شدیم عمه ضربه‌ای به بازوم زد و با چشم و ابرو اشاره به مرد جوونی کرد که کنار باغچه ایستاده بود. مرد تقریباً 25 ساله‌ای به نظر می اومد. قد بلند و هیکلی بود. یه پیراهن سفید و یه شلوار دمپای مشکی پارچه‌ای تنش بود. موهاش رو یه طرف شونه زده بود و خوش قیافه بود. حس کردم دلم یه حالی شد. من اونقدر هم قشنگ نبودم که همچین پسری بخواد منو بپسنده. صورت گردی داشتم و بینیمم کمی بزرگ بود. چشمم به درشتی ننه نبود. و به نظر خودم چهرم خیلی زشت بود. اما از نظر بقیه یه قیافه عادی داشتم. تنها حسنی که داشتم پوست سفید و بدون جوش و لکم بود و لبای قلوه‌ای و کوچیک رنگ انارم. یه چاله کوچیکم وقتی می‌خندیدم رو گونه راستم میافتاد. با شرم سرم رو پایین انداختم و هول زده جلوتر از عمه راهی مطبخ شدم. مینا هم که مأموریت رو انجام داده بود به سمت داداشش رفت. عمه همونطور که بشقابای ملامین رو میداد دستم با سرخوشی گفت چطور بود عمه؟ پسندت شد؟
ماشاءالله جوون خوش قیافه‌ایه. من سراغ گرفتم. گفتن کاروبارشم خوبه. کلاً همین 2 پسر رو دارن. نمیدونم 1 یا 2 هم خواهر دارن. اینم برادر بزرگ است. لب گزیدم و با خودم فکر کردم که چقدر شبیه مردی بود که تو رویاهام ساخته بودم. عمه که سکوت منو دید با شوق گفت: عمه جون، خیلی خوب به نظر میرسه. به خدا خوشبخت میشی. میری شهر و زندگی شهری واسه خودت پیدا میکنی. نه عین دخترای این ده که باید تا عمر دارن تو ده زندگی کنن و مرغ و خروس نگه دارن و پهن گوسفند تمیز کنن. بخت بهت رو کرده. قدرشو بدون. نذار ننه سر دشمنی با فروزان این خواستگار رو از دست بده. به خدا من آرزوم بود دختر کوچیکی خودم رو میخواستن. به والله قسم 2 دستی تقدیمشون میکردم. بس که فروزان از خوبیش میگه. اما ظاهراً فروزان تو رو بهشون پیشنهاد داده و مادر هم تو رو پسند کرده. با صدای ضعیفی گفتم: حالا شاید پسر پسند نکنم. عمه در حالی که داشت قاشق چنگاله رو مرتب میکرد نوچی کرد و گفت: نه جونم. همین الان که اومدی تو حیاط من 4 چشمی حواسم بهش بود. داشت تو رو نگاه میکرد. همین که سر تو بالا گرفتی لبخند اومد رو لبش. مطمئنم اونم پسندت کرده. خلاصه که هوای خودتو داشته باش. اینا خانواده خوبیه. هرچی هم ننت گفت زیر بار حرفش نرو. باشه ای گفتم و بشقابا رو برداشتم تا ببرم تو حیاط پشتی خونه که میخواستن غذا رو اونجا بکشن. وارد حیاط که شدم چشمم به مینا و برادرش افتاد. هنوز همون جای قبلی ایستاده بودن. زیر چشمی نگاهشون کردم. عمه راست میگفت. پسر داشت خیره خیره نگاه میکرد و نیشش هم باز بود. من بیچاره هم که تا حالا اینطور چیزی ندیده بودم. یهو نمیدونم چی شد که هول کردم و پام گیر کرد به لبه باغچه و با سینی پر از ظرف محکم زمین خوردم. جیغی از درد کشیدم و به سختی خودم رو جمع جور کردم. چونم زخمی شده بود و کمی خون میومد. دردم به کنار، از شدت خجالت دلم میخواست بمیرم. مینا و برادرش و عمه و چند نفر دیگه سری به سمتم اومدن. عمه و مینا زیر بازومو گرفتن تا بلند شم، اما تا سر پا شدم برادر مینا سری دستمالی به سمتم گرفت. چونت خون میاد. کل بدنم یخ کرده بود. سری دستمالو از دستش گرفتم و زیر لب تشکر کردم و گذاشتم رو چونه زخمی و با کمک عمه و مینا برگشتم تو نشیمن. زبیده خانم که وضعیت منو دیده بود میرفت و میومد و میگفت چشمم کردن. میگفت ماشاءالله از بس قشنگ و خانومه معلوم نیست کی چشمش کرده. ننه هم کارد میزدی خونش در نمیومد. بس کی هرسی بود از دستم. آبجیم که یکم دیرتر از ما اومده بود نزدیکم نشست و آهسته گفت: کور بودی جلو پاتو ندیدی؟ این زنه کیه هی میگه پوری رو چش زدن؟ زمزمه کردم: زن برادر فروزانه. از ننه اجازه گرفت پسرش تو حیاط منو ببینه. منم هول شدم با سینی ظرفا زمین خوردم. خدا مرگم بده. حالا با خودشون فکر میکنن دختر دست و پا چلفتی. آبجیم با طعنه گفت: یعنی اینقدر پسندت شدن که نگران فکر و خیالشونی؟ دروغ چرا؟ از ریخت و قیافه پسر خوشم اومده بود. میگفتن مهندسه. هرچند من اصلا نمیدونستم مهندس یعنی چی. اما عمه میگفت کاروبارش خوبه. دیگه به قولن چی از خدا میخواستم. ناهار اون روز چلو و مرغ بود. بعد غذا هر کی کادوشو به بچه داد، الا ما که دست خالی اومده بودیم. عمه که دید ننه از جا بلند نمیشه، یواشکی اومد نزدیکش و یه اشرفی گذاشت کف دستش و آهسته گفت: زشت آسیه. اینو ببر بذار کنار دوشک بچه. جلوی فامیل آشنا لااقل آبروداری کن. نه واسه خاطر خودت، واسه خاطر داداشم. ننه با غیظ گفت: چیه؟ اینو قدرت داده بهت؟ اون گفته بهم بدی تا بذارم کنار دوشک بچه ی هوون. عمه با صدایی که سعی می‌کرد ملایم باشه گفت: نه اصلا، این مال خودمه. می‌خواستم 2 اشرفی بدم. دیدم تو یادت رفته چیزی بیاری، گفتم یکیشونو بدم به تو. ننه با غیظ اشرفی رو برداشت و گوشه چارقدش گرهش زد. صلاح بدونم بهش میدم. تو هم خودتو انقدر واسه این زن برادر ذلیل مردت شیرین نکن سوری. عمه که نمیتونست جلوی مهمونا با ننه بحثی کنه، زیر لب فوش آبداری نثار ننه کرد و دور شد. دل تو دلم نبود زودتر برم بچه فروزانو ببینم. من عاشق بچه‌ها بودم. محسن و علی که نوزاد بودن، گاهی از راه مدرسه دور از چشم ننه میرفتم سری بهشون میزدم. اما هر سری کلی باید به ننه جواب پس میدادم و دروغ به هم میبافتم. آخر سرم کلی لیچار بارم میکرد و گاهی هم یه پس گردنی حوالم. کم کم مهمونا از دور بچه‌ای تازه به دنیا آمده دور شدن و بالاخره ننه دلو به دریا زد و از جا بلند شد. بدون اینکه چیزی به هم بگه منم پشت سرش به سمت فروزان رفتم. ننه بدون اینکه نگاهی به بچه بندازه اشرفی رو گذاشت کنار تشکش و با صدای خفه‌ای گفت: فکر نکن خودت و بچه‌ت خیلی واسم عزیز و ارزشمندی. واسه حفظ ظاهر دارم اینو جلو مهمونا بهت میدم. وگرنه خوش نداشتم
حتی یه هل پوک بذارم کف دستت. فروزان اما برخلاف ننه که این حرفا رو بهش زده بود دستش رو گرفت و ازش تشکر کرد و با صدای آرومی گفت حلال کن آسیه خانم. خودت میدونی این زندگی اون چیزی نبوده که من میخواستم. از جبر زمون است. منم یکی عین تو. ننه نگاه تندی بهش انداخت و گفت تازه یادت افتاده حلالیت بگیری بابت زندگی که نابود کردی؟ فروزان مظلوم سرش رو پایین انداخت. چیزی که بعد از بچه دار شدنش دیگه ازش ندیده بودم. شده بود عین فروزانی که اون روزای اول وارد خونمون شده بود و مظلوم هر کاری ننه میگفت و انجام میداد. نه والا آسیه خانم. به خدا من از روز اولم دلم نمیخواست آشیونم و رو آشیونه یکی دیگه بنا کنم. اما خب دست تقدیر با هم اینجوری تا کرده بود. الانم زبیده گفت بچه برادرم پوریو پسند کرده. گفتم یه وقت به خاطر کینه و کدورت بین ما دست رد به سینه برادرزادم نزنی یا خدا شاهده من خوشبختی پوری رو میخوام. بس که دلش پاکه این دختر. واسه همینم خواستم صلح کنیم تا جنگ و دعوای بین ما زندگی این بچه‌ها رو خراب نکنه. ننه رو ترش کرد و با طعنه گفت از قدیم گفتن سلام گرگ بی طمع نیست. بچه یه برادره چه عیب و ایرادی داره که همتون عزمتون رو جزم کردید دختر منو بهش بدید. مگه نمیگید مهندسه و اله و بله؟ خب همچین آدمی چرا باید بیا دختر منو بگیره؟ دختر هووی عمه‌شو. یه دختر روستایی چه به درد یه پسر شهری میخوره؟ به وضوح دیدم که فروزان دستپاچه شد. لبخند گیجی زد و به سختی گفت وا آسیه خانم این چه حرفیه؟ ماشاءالله به بچه یه برادرم. بلا و مصیبت ازش دور باشه. چه عیب و ایرادی؟ والا گفته بود من زن از فامیل نمیخوام. منم گفتم بیام و خوبی کنم و پوری رو بهشون معرفی کنم. بعد کردم خواستم دخترت خوشبخت بشه و شهرنشین. اینجا بمونه که چی؟ تهش باید زن یکی از اهل ده خودتون بشه و نگاه و گوسفندا رو تمیز کنه و غاز به چرونه. ولی اگه زن برادرزاده من بشه میره شهر. خونه ی مستقل بهش میدن. برادرزادم درس خونده است. اجازه میده زنشم درس بخونه. خلاصه از من گفتم بود. دیگه هم اصرار نمی کنم که فکر نکنید خدایی نکرده عیب و ایرادی داره برادرزادم. همه چیز واضح و مشخصه. اگه راضی هستید بگید میان خواستگاری. هر تحقیقی هم لازمه انجام بدید. اگرم نه شما رو به خیر و ما رو به سلامت. ننه سکوت کرد و به طرز باور نکردنی سرش رو انداخت پایین و دیگه حرفی نزد. میدونستم بعدش نمیاد منو به یه مرد شهری با اون شرایط بده. تا عین توران نخوام توی اتاقک کوچیک تو خونه یه پدر شوهر زندگی کنم. اما از طرفی غرورش قبول نمی‌کرد با هووش هم نظر بشه و حرفش رو قبول کنه. مراسم اون روز که تموم شد موقعی که خواستیم از خونه بزنیم بیرون آقامو دیدم که کنار مرد میان سالی ایستاده بود و داشتن با هم حرف می‌زدن. عمه نزدیکمون شد و با خوشحالی گفت برادر ناتنی فروزانه. حتما دارن در مورد خواستگاری حرف میزنن. ننه بی حرف نگاه تندی به من انداخت و ازم خواست دنبالش برم. از خونه عمه که بیرون زدیم زن عمو سلیمون با قدمای بلند بهمون نزدیک شد. بازوی ننه رو گرفت و نفس نفس زنون گفت خدا خیرت بده آسیه. کجا میری با این عجله زن؟ میدونی از کی دارم دنبالت میام و بهت نمیرسم؟ ننه با تعجب نگاهی به زنمو انداخت که نفس نفس میزد. خیر باشه رقیه. امروز عالم آدم با من کار دارن انگار. چی شده؟ زنمو خیره شد به من. زنمو جان تو برو خونه من با ننت یواش یواش میام. چشمی گفتم و جلوتر ازشون راه افتادم. اما خدا میدونست که دل تو دلم نبود تا بدونم ننه و زنمو چی به هم میگن. چند باری برگشتم و پشت سرمو نگاه کردم. زنمو بازوی ننه رو گرفته بود و تون زیر گوشش چیزی میگفت. ننه هم همش سر تکون میداد و جوابای کوتاه میداد. تا رسیدم به خونه زنمو همینطور زیر گوش ننه حرف میزد و ننه هم فقط سر تکون میداد. نزدیک خونه که شدیم ایستادم تا ننه بهم برسه. وقتی رسیدن جلوی در زنمو نگاه پرمحبتی به من انداخت و رو به ننه گفت دیگه هر گلی زدی به سر خودت زدی آسیه. گفتنیا رو من گفتم. ما فامیلی. گوشت همو بخوریم استخونه همو دور نمیندازیم. ننه با غرور سری تکون داد و در خونه رو باز کرد و یه تعارف سردستی و الکی هم به زنمو زد و وقتی زنمو گفت باید بره خونه چون کلی کار داره از خدا خواسته وارد خونه شد و در رو بست. ننه خوشحال بود. اونقدر خوشحال که لبخند از لبش دور نمیشد. تا در رو بست و خیالش راحت شد که زنمو دور شده بشکنی زد و با سرخوشی گفت بخت بهت رو کرده دختر. از در و دیوار داره خواستگار میباره باست. با تعجب نگاش کردم که ننه سرخوش نشست لبه حوض و گفت زنمود ازت خواستگاری کرده واسه پسرش. یعنی اجازه گرفت یه شب بیان اینجا. منم گفتم باید با آقاش حرف بزنم. لب کسیدم و گفتم واسه مرتضی ننه. ننه ابروی بالا انداخت.
نه جونم، واسه رضا. انگار خودش خواسته. دیده مرتضی هی امروز و فردا میکنه، انداخته تو سر ننش که من پورانو میخوام. زنموتم دیده امروز زبیده خانم ازت خواستگاری کرده، هول ورش داشته. آخ یه قند تو دلم آب شد وقتی ننه گفت رضا خودش تو رو خواسته. حس دوست داشته شدم واسه یه دختر 14 ساله بهترین حس دنیا بود. ننه تشری بهم زد و گفت ببند نیشتو. جای سرخ و سفید شدن و خجالت کشیدن نیش وا میکنه واسه من. بودو برو یه دستی به سر و گوش خونه بکش، خبر بفرستم امشب آقا دل بکنه از اون زن زاوشو بیاد یه سری به اینجا بزنه. وسایل اشکنه رو هم در بیار که آقات خیلی دوست داره. چشمی گفتم و با شوق رفتم تو. همش تو خیالم پسر زبیده خانم و با رضا مقایسه می‌کردم. رضا هم جوون خوبی بود. تنها عیبی که داشت بیکار بودنش بود. یعنی بیکار که نه. گاهی میرفت شهر جنسی می آورد و تو ده میفروخت. اما هر بار که یکم پول دستش رو میگرفت قید کارو میزد و تا قرون آخر پولو خرج میکرد. بعد دوباره میافتاد دنبال جنس آوردن. در ظاهر برادرزاده فروزان که حتی هنوز اسمش رو هم نمیدونستم 5-6 سالی از رضا بزرگتر میزد. قد بلندتر و هیکلی تر از رضا هم بود و البته خوش قیافه تر. تازه عمه میگفت اگه زنش بشم حتمی تو شهرخونه این سبا واسم میگیرن. میگفت از فروزان شنیده. دقیقاً حرفی که فروزان میزد. کارو بارشم که میگفتن عالیه. اما رضا چی؟ اگه زنش میشدم باید کنار زنمو زندگی میکردم. درسته زنمو زن بدی نبود و ما رو دوست داشت. اما هر از گاهی هم با نیش زبون ننه رو آزار میداد. شب که شد سر و کله آقام پیدا شد. توران فانوسو برداشته بود و رفته بود رو پشت بوم به قول خودش آسمون رو نگاه کنه. ننه هم نشسته بود کنج اتاق و داشت میوه پوست میگرفت واسه آقا. منم چشمم به کتاب دفترای مدرسه‌ام بود. اما خیالم تا ناکجا آباد رفته بود. ننه گلویی صاف کرد و گفت واسه پوران خواستگار اومده آقا قدرت. آقام میگفت خبر دارم. پدرش ازم اجازه گرفت آخر هفته یه دیگه بیان خواستگاری. ننه چشم و ابروی نازو کرد و با غرور گفت ماشاءالله به دخترم. اما یه خواستگار دو خواستگار نداره که. منظورم برادرزاده فروزان نیست. تو راه برگشت زن برادر جلومو گرفت و گفت میخوام بیان خواستگاری پوران واسه رضا. میگفت رضا خودش گفته پورانو میخواد. من که میگم واسه چی دختر به غریبه و راه دور شوهر بدیم؟ تا وقتی قوم و خویش خودمون هستن چی بهتر از قوم و خویش؟ رضا هم دیده و شناخته شده است. بچه برادر خودته. آقام با شنیدن حرف ننه یه اخماشو تو هم کشید. رقیه غلط کرده واسه پسر بیکار و یه لاقباش اومده خواستگاری دختر من. مگه من دختر از سر راه آوردم که بدمش دست رضای بیکار؟ تو عقل تو از دست دادی آسیه. خواستگار داره به اون خوبی کارمند دولت، مهندس. پوری زنش بشه با کله افتاده تو ظرف عسل. بعد تو رضا رو واسش لقمه گرفتی. پسر تنبونش هم نمیتونه بکشه بالا. غلط کرده دختر منو خواسته. ننه یهو رو ترش کرد. باز خوبه قوم و خویش خودت و اینجوری میکنی آقا. چیه؟ میدونم اون فروزان خیر ندیده تو گوشت خونده که بچه منو بدی به قوم و خویش اون. اما من اصلا به این زنی که اعتماد ندارم. از کی تا حالا این زنک خیرخواه من و دخترم شده. حتما پسره عیب و ایرادی داره میخوان قالبش کنن به ما. آقا مخمی کرد و گفت اصلا اینطور نیست. حالا درسته پسره هیچ وقت روستا نمیاد به خاطر کار و درس و زندگی که داره. اما خب پدرشو که خوب میشناسم. از همچین پدری محاله که پسر بدی پا بگیره. در ضمن امروز دیدمشو کمی هم باهاش صحبت کردم. خیلی پسر آقاییه. ننه با لجبازی گفت حالا هرچی. من دلم نمیخواد دختر به راه دور شوهر بدم که سال به 12 ماه نبینمش. زن رضا که بشه همین بغل گوش خودمه. خوب و بد زندگی رو یادش میدم. تو روز تنگ به دردش میخوره. دیگه دلم هم شور زندگیش رو نمیزنه. آقا ماما زیر لب گفت یکی نیست خوب و بد زندگی رو یاد خودت بده. بعدم صداشو برد بالا و حرف آخرشو زد. حرف اول و آخرم همین آسیه. پوران عروس برادر فروزان میشه. دیگه هم نمیخوام بحثی در مورد این موضوع بشنوم. آخر هفته که شد میام واسه خواستگاری. من جواب بله رو دادم که خواستگاری و بله برون رو یکی کنن. تا پسر برنگشت شهر خطبه عقد خونده بشه که عید همین امسال عروسی کنن و برن سر خونه زندگیشون. پسره که بیکار نیست. اداره جاتیه و نمیتونه راه برا مرخصی بگیره و بیاد. پس هر چه زودتر برن سر خونه زندگیشون بهتره. شوهر اون توران که عین خیالش نیست که نامزد داره. از زندگی فقط نامزد بازیشو بلده. اما برادر فروزان میگفت همین هفته که عقد کنن عید نشده خونه یه پسرش حاضره و دست زنشو میتونه بگیره ببره سر خونه زندگیش. با این حرفای آقام نیشم تا بناگوش باز شد و با خودم گفتم هر کی از زن گرفتن آقا ضرر کرد لااقل تو سود کردی پوری.
وگرنه کجا شوهر به این خوبی گیرت می اومد که اول زندگی ببرتت شهر و زندگی مستقل واسط فراهم کنه. من که سنی نداشتم. اون دور زمونه هم کسی دغدغه اینو نداشت که حالا معیار دو طرف با هم میخونه یا نه. اصلا خلق و خوشون به هم میخوره یا نه. همین که آقای دختر میگفت پسر خوبیه کافی بود. مهم این بود کار و درآمدی داشته باشه و اهل دود و دم و زنبازی نباشه که آقا میگفت نیست. تازه آقا خیلی حساس بود و میگفت خوش ندارم دختر عقد کرده تو خونم نگه دارم. هرچند توران چند وقتی بود عقد کرده بود و هرچی آقام پیغام میفرستاد که بیای تاریخ عروسی رو مشخص کنید، خانواده نامزدش میگفتن صبر کنی تعمیرات خونمون تموم بشه و یه اتاق تو حیاط واسه عروس نو بسازیم، بعد عروسی میگیریم. آقا من واسه همین همیشه به ننه میگفت دیگه واسه پوران همچین اشتباهی نمیکنه. امروز که عقد کردن آخر ماه باید بیان عروسشون رو ببرن. من اما اون روزا تو رویا و خیال سیر میکردم. فکر زندگی کردن تو شهر با یه مرد ادارجاتی که اسم مهندس پشت اسمش بود هوش از سرم برده بود. با خودم میگفتم دیگه عین شهری یا لباس میپوشی پوری. عطر خوشبو میزنی موهاتو رنگ میکنی. آخ که تصورشم حالمو خوش میکرد. یادم پاییز بود و برگ سبز درخت‌ها زرد شده بود و من سر کلاس درس همش گوش و حواسم پی عشق و عاشقی و شوهر کردن و رفتن به شهر بود. خانم غلامی شعر فارسی میخوند و من بین حروف کتاب فارسیم مدام قلب میکشیدم و یه تیر از وسطش رد میکردم. دیگه هوش و حواسی واسه درس خوندن نداشتم. چشم که به هم زدم آخر هفته رسید. ننه بد اونق شده بود. میرفت و میومد و فروزان و نفرین میکرد و میگفت من میدونم این زنی که کاسه زیر نیم کاسشه. ولی من دلم خوش بود. دامن چیندار آبی رنگ توران رو پوشیدم و بلوز سفید گلدار خودم که ننه تازه داده بود زن همسایه بدوزه رو تنم کردم. موهای بلندم و برخلاف میلم زیر چارقد مخفی کردم و همش با خودم میگفتم برم شهر چارقد از سرم بر میدارم. دیگه اون موقع شوهر دارم و ننه نمیتونه مجبورم کنه چارقد سرم کنم. آبجیم دور از چشم ننه دستی به سر و صورتم کشید. یکم سرخا به لپای گلانداختی خودم کشید و بعدم با نوک انگوش یکم به لبام زد و موهامو برام فرق وسط زد و یکم با آب خیس کرد تا موهای ریز ریزم بخواب کف سرم. بعدم دور از چشم ننه چارقدمو یکم عقب کشید و گفت تا اومدن خواستگارا خودتو نشون ننه ندی یا. با شوق چشم میگفتم و تو آینه کدر اتاق خیره شدم به صورت گل انداختم. رو ابرا سیر میکردم. خیال میکردم قشنگترین دختر این دهم. با خودم میگفتم لابد یه چیزی تو من دیدن که خواهانم شدن و حرف فروسانو قبول کردن. بالاخره سر و کله خواستگارا پیدا شد. از لای در باز اتاق تو حیاط همشونو دیدم. زبیده خانم بود و شوهرش و اون پسرش. آخ که نگم وقتی دیدمش چطور قند تو دلم آب شد. بعد پدر و مادرشم یه زن سن و سالدار و خواهرش بودن. یه دسته گل و یه جعبه شیرینی هم دستشون بود. تو روستای ما از این رسما نبود که کسی واسه خواستگاری گل ببره. آخه تو ده که گل فروشی نبود. خرید گل از شهرم اصلا مرسوم نبود. با دیدن دسته گل رنگارنگی که دست داماد بود، نیشم تا پس گوشم باز شد. دل تو دلم نبود تا زودتر توران بیاد و خبرم کنه تا چای بریزم و واسه مهمونا ببرم. به محض اینکه همه رفتن تو اتاق، یواشکی دویدم و رفتم تو مطبخ. 10 بار استکانا رو دستمال کشیدم تا مطمئن بشم هیچ لکه‌ای روشون نمونده. بعدم همه رو با نظم و ترتیب چیدم تو سینی و 1-2 بار چای ریختم تا دستم بیاد کمرنگ و پررنگ ریختنشون. قندای روی قندون رو مرتب کردم و منتظر نشستم. چند دقیقه‌ای طول کشید تا بالاخره آبجیم با شوق اومد تو مطبخ. تا منو دید خندید و گفت پوری با سر افتادی تو کوزه عسل. پسر شبیه هنرپیشه‌های خارجی. یه جوری هم حرف میزنه آدم دلش میخواد دست بزنه زیر چونش بشینه فقط نگاش کنه. توران به واسطه نامزدش مجله‌های از شهر میومد زیر دستش که پر از عکس هنرپیشه بود. هنرپیشه‌های خوش‌تیپی که با دیدنشون آب از لب و لوچه آدم میریخت. 1-2 باری هم من مجله‌ها رو دیده بودم. البته پوران یه جوری قایمشون میکرد که چشم ننه یا آقام بهشون نیفته، وگرنه که حسابش با کرام الکاتبین بود. دستم و جلوی دهنم گرفتم تا صدای خندم بالا نره و گفتم اومدی دنبالم چایی ببرم؟ توران سری تکون داد. آره دختر. 6 نفر اونان با حساب ننه و آقا و خودت و من میشه 10 تا. تو 12 تا بریز. شانس آوردی امشب همشون نیومدن. وگرنه آقا همه رو دعوت گرفته بود. منتها آقای مهندس گفتن جلسه اول واسه شناخت بیشتره و بهتره تعدادمون کمتر باشه. از شوق تو پوست خودم نمی گنجیدم. چای رو که ریختم توران با حسرت گفت رفتی شهر ما رو فراموش نکنی آبجی. وقتی که کردی بهش بگو ببینم میتونه کاروباری واسه نامزد منم تو شهر جور کنه یا نه.
خدا رو چه دیدی؟ شاید صدقه سر تو ما هم شهرنشین شدیم. با نیشه باز سر تکون دادم و با قدمایی لرزون به سمت نشیمن خونه رفتم. توران جلوتر از من تقیی به در زد و در رو باز کرد. وارد سالن که شدم همشون به احترامم از سر جاشون پا شدن. همون موقع یاد خواستگاری توران افتادم که وقتی سینی چای رو آورد حتی یه نفر جلو پاش بلند نشده بود و فقط جواب سلامش رو داده بودن. زبیده خانوم با شوق جلو اومد. سینی چای رو از دستم گرفت و داد دست توران و با شوق گونه‌های گل انداختم و بوسید و گفت الهی قربون عروس قشنگم بشم. به خدا از وقتی این گل دختر رو دیدم بعد جور مهرش به دلم افتاده. کلی هم دعا به جون فروزان کردم که باعث آشناییمون شد. بعدم دستمو گرفت و نشون کنار خودش. از خجالت حتی نمیتونستم سرمو بالا بگیرم. زبیده خانم خیلی زود برید و دوخت و تنم کرد. خدا رو شکر دانیال من تو شهر خونه داره. راستش ما خودمونم تو شهر زندگی میکنیم. سالی 2 سالی یه بار تعطیلات تابستونی باشه، عیدی چیزی باشه، میان یه سر به ده میزنیم. البته که دانیالم تو این چند سال یا گرفتار درس خوندن بوده یا بعدش هم که شده ادارجاتی و دیگه نمیتونسته با ما بیاد. اما خب این بار پسرم اومده تا بتونه عروس آینده‌شو ببینه. در ضمن خونشم 2 تا کوچه بالاتر از ماست. به سلامتی که ازدواج کنن و برن سر خونه زندگیشون خودم هواشونو دارم. نمیذارم کم و کسری داشته باشن. تا خطبه عقد خونده بشه و ما یه دستی به خونش بکشیم، عید شده و مراسم عروسی رو به پا میکنیم. از الانم بگم عروس من اونقدر قشنگ و خانومه که نیازی به جهیزی آوردنش نیست. پسرم هم تو خونش همه چی داره. یکم خورده ریزه که خودم واسهشون تهیه میکنم. پس واسه جهاز لازم نیست خودتون رو به زحمت بندازید. ننه با غرور گفت وا نمیشه که زبیده خانم. دختره و جهازش. زبیده خانم اما خندید. خب وقتی بچم تو خونش همه چی داره دیگه جهاز خریدن خرج اضافه است. هر مقدار هزینه‌ای که قراره بدید واسه جهازش رو بدید واسش طلا بخرید. اینجوری بهترم هست. یکم سرمو بالا گرفتم و زیر چشم به داماد نگاه کردم. سرش با این بود و حواسش به استکان چایش بود انگار. به قول توران انگار از تو مجله ها کشیده بودنش بیرون. از شدت هیجان کف دستم عرق کرده بود. همه داشتن در مورد مراسم عقد و بله برون حرف می‌زدن. ولی من همه حواسم پی اون بود. در آخر زبیده خانم ننه رو راضی کرد که قید مراسم بله برون رو بزنن. بهانه‌ش هم این بود که یه مراسم اضافه و دست و پا گیره و ما هم که قراره به زودی مراسم عقد رو بگیریم. پس لزومی نداره یه مراسم دیگه قبلش داشته باشیم. وقتی هم دید ننه و آقا رضایت دادن به این وصلت، انگشتر بزرگی از انگشتش در آورد و انداخت تو دست ظریف و باریک من. از صورتمو بوسید و گفت انشالله به سلامتی و دل خوش. فقط حقیقتش ما دوست نداریم مراسم عقد تو شلوغی بگیریم. یعنی حقیقتش رسم نداریم. عقد تو خلوتی بین 2 تا خانواده میگیریم. فقط افراد درجه 1 میان. بعد از عقد کنون یه جشن میگیریم، فامیل و آشنا رو دعوت میکنیم انشالله. اگه اجازه بدیدم عقد تو خونه روستای ما باشه. جسارت نباشه. همین که خیلی بزرگتره، هم دوست نداریم زحمت اضافه‌ای بهتون بدیم. تازه من خودم چند تا زن نیازمند میشناسم که واسه روز عقد خبرشون میکنم بیان. اینجوری دیگه کسی هم خسته نمیشه. این چیزا تو شهر خیلی مرسومه. اما خب بالاخره اینجا روستاست و گفتم واسهتون توضیح بدم. خدای نکرده سوء تفاهم پیش نیاد. من که تو آسمونا سیر میکردم و چشمم به انگشتری بود که به دستم لغ میزد. بقیه هم داشتن تاریخ عقد رو مشخص میکردن و در نهایت قرار شد 10 روز دیگه عقد کنیم و بهمن همون سالم مراسم عروسی رو بگیریم. ننه هرچند زیاد دل خوشی از قوم فروزان نداشت، اما وقتی بریز و به پاشای خانواده برادر فروزان رو دید ساکت شد. زبیده خانم میگفت ما رسم داریم قبل از عقد یه چمدون پر لباس واسه عروس هدیه میاریم. میگفت عروس من که ماشاءالله همه چیز تمومه، منم میخوام واسش سنگ تموم بذارم. خواستگارا رفتن و من حتی نتونستم 2 کلمه با داماد حرف بزنم. راستش اونقدر ننه گفته بود حتما اینا یه عیب و ایرادی دارن که خودم هم شک افتاده بود به دلم. همین که آقا در خونه رو بست، ننه تندی رفت تو حیاط. آقا قدرت، این پسره یه وقت لال نباشه. هان؟ آخه 1 کلمه هم حرف نزد. آبجیم خندید و گفت چی میگی ننه؟ نشیدی چطور احوال پرسی کرد؟ حالا از حجب و حیا بود که تو مراسمش ساکت بود. شما انگ میزنی بهش؟ ننه با بیمیلی گفت والا من که ته دلم راضی نیست. حس میکنم یه ریگی به کفش این خانواده است. هنوز هیچی نشده. ندیدی چه انگشتری انداختن دست خواهرت؟ بعدم بدون چون و چرا هر چی گفتیم گفتن چشم. تازه من از عم مهری و شیربها رو بیشتر از چیزی که آقات گفته بود گفتم. اما بدون بحث قبول کردن.
آقام بی‌حوصله مشغول عوض کردن لباسش شد و گفت اگه برادرزاده فروزان نبود بازم همینو میگفتی. دست بردار از این دشمنی آسیه. این همه سال مگه این زن بهت بدی کرده؟ والا نکرده. هر بدی هم بوده از سمت تو به اون بوده. تازه خانومی کرده که دختر ما رو به برادرزادش معرفی کرده. ننه غرغر کنان چیزی زیر لب گفت و تشری به من زد. یالا پاشو برو لباستو عوض کن، بیا استکانا رو بشور. لب حوض نشسته بودم و استکانا رو میشستم و تو رویا سیر میکردم. درست ننه یکم دلچرکینم کرده بود، اما همشو ربط میدادم به دشمنیش با فروزان و دلمو خوش کرده بودم به عقدی که قرار بود 10 روز دیگه برگزار بشه. 2 روز بعد خواستگاری صبح زود بود و میخواستم برم مدرسه که در خونه به صدا در اومد. زبیده خانم بود همراه دخترش و فروزان و 2 تا زن دیگه که بعداً فهمیدم یکیشون خواهر ناتنی فروزانه و یکی دیگه هم خواهر خود زبیده خانم بود که به روستای ما شوهر کرده بود. 2 تا مردم همراهشون بودن که 2 تا صندوقچه پر وسیله آورده بودن تو حیاط. دهنم از تعجب باز مونده بود. تا اون روز ندیده بودم اونقدر خلعتی واسه یکی ببرن. ننه و توران هم اومده بودن تو حیاط. توران با حسادت به صندوق نگاه میکرد و حقم داشت. واسه خودش سر جمع 2 دست لباس و 1 کله قند و چند تا خورده ریز دیگر رو توی سینی چیده بودن و آورده بودن. و دیدن این همه کادو و هدیه‌ای که واسه من آورده بودن حس حسادتش رو برانگیخته کرده بود. زبیده خانم با شوق در صندوقا رو باز کرد و گفت یکیش فقط کفش و لباس و پارچه است. اون یکی هم بیشتر خوراکی و آجیل و اینجور چیزاست. راستش خواهرها اصرار داشتن یه دوره همی زنونه داشته باشیم. گفتم دیگه زحمت پذیرایی به شما ندم. هرچی لازم بوده خودم آوردم. اگه اجازه بدید فردا شب حدوداً 30 نفری مهمون دعوت کنیم خونتون. ننه با بیمیلی گفت چی بگم والا؟ باید با آقا قدرت حرف بزنم. فروزان اما پرید وسط و گفت آقا قدرت خبر داره. خودش هم راضی بود. میوه و شیرینی هم خودمون میاریم. شما لازم نیست هیچ کاری انجام بدید. ننه رو ترش کرد و زیر لب چیزی نثار فروزان کرد که نفهمیدم چیه و تعارف کرد تا مهمونا برن تو نشیمن. بعدم اومد نیشگون سفتی از بازوی من گرفت و با هرس گفت به خاطر تو یه ور پریده زبون منم بسته است ها، وگرنه یکی میزدم تو دهن این زنی که تا هی آقا قدرت نکنه واسه من. بعدم از 2 مردی که صندوقا رو آورده بودن خواست صندوق لباسا رو ببرن تو اتاق و صندوق خوراکیا رو گوشه ی حیاط کنار مطبخ بذارن. از خوشی رو پاهام بند نبودم. اون روز قید مدرسه رو زدم و موندم خونه. توران با حسرت نگاهی به لباس انداخت و گفت میگم نکنه واقعا پسر عیب و ایرادی داشته باشه. رو ترش کردم و پارچه سرخابی رنگی رو که دستش بود و از دستش کشیدم و گفتم چی میگی واسه خودت آبجی؟ خوب آقا اینا رو میشناسه. عیب و ایرادی هم داشت اما بالاخره به گوشش که میرسید. ناسلامتی آقامون 7 سال تو این خانواده است. توران اخ میکرد و گفت بله 7 سال بوده، اما اینطور که خودش میگه دوبارم سر جمع خانواده برادر زنش رو ندیده. مگه نمیدونی خواهر برادر ناتنیه. اون قدری که باید با هم رفت آمدی ندارن. اون وقت چطور میخواد شناخت کافی داشته باشه؟ هیچی نگفتم و با عصبانیت از اتاق خارج شدم. مهمونا نیم ساعتی موندن و بعد بهونه این که فردا شب مفصل میان از خونه زدم بیرون. اما همین که رفتن ننه پریشون احوال چادرشو سر انداخت و گفت نه اینجوری نمیشه. من شک ندارم از فروزان ذلیل مرده خیری به ما نمیرسه. من با داییت میرم روستای اینا ببینم اصلاً چطور آدمایی هستن. والا بد به دلم افتاده. یه وقت این پسر تو شهر زن و بچه نداشته باشه. مثلا زنش نازا باشه، اومدن دختر منو بگیرن ببرن حرومش کنن، براش بچه پس بندازه، بعدم بزنن پشتش پرتش کنن بیرون. با هرس گفتم نه زن و بچه داشت میومد خواستگاری من. بعدم اگه زن و بچه داشت یعنی آقام خبردار نمیشد. ننه 2 دستی زد تو سرم. خاک تو سرت که حول شوهری. بدبخت. خوب ندیده نشناخته بدم دست کسی که جز اسم هیچی ازش نمیدونی. اون آقاتم که به زور اینا رو میشناسه. هر حرفی هم میزنه از خوبیشون به خاطر حرفایی که فروزان تو گوشش خونده. نترس. اگه واقعا آدمای خوبی باشن من به خاطر فروزان زندگی تو رو خراب نمیکنم. اینو گفت و از خونه زد بیرون. با هرس پا به زمین کوبیدم و برگشتم به اتاق. اما دیگه هوش و حواسم اصلا سر جاش نبود. همش دعا می‌کردم این خواستگار واقعا عیب و ایرادی نداشته باشه. چون هنوزم به قول ننه نه به دار بود نه به بار. اما من به کل دخترای مدرسمون که البته تعدادشون خیلی هم زیاد نبود گفته بودم دارم شوهر میکنم و میرم شهر. تو فکر و خیالاتم غرق بودم و نمیدونم چقدر از رفتن ننه گذشته بود که یهو در حیاط باز شد و ننه اومد داخل.
چارقدش از سرش در آورد و انداخت رو بندرختی و مستقیم رفت توی مطبخ و با کیسه کشک اومد بیرون و شروع کرد به چونه گرفتن. از چهرش نمیشد چیزی فهمید. ننه بیشتر مواقع اخماش تو هم بود و کمتر پیش می اومد ما خنده و شادیش رو ببینیم. با کنجکاوی آروم رفتم سمتش و شروع کردم کمی از کشکا برداشتن و چونه گرفتن و گفتم خوش اومدی ننه. چی شد؟ چیزی دستگیرت شد؟ ننه سری تکون داد و تیکه کشکی گذاشت تو دهنش. بی‌طاقت‌تر از اونی بودم که بخوام وایسم تا ننه کشکشو تموم کنه. واسه همین گفتم خب چی شد؟ چی گفتن؟ پیش کی رفتی؟ ننه رو ترش کرد. با داییت رفتیم، از چند تا از در و همسایه ها سوال کردیم. همه میگفتن 20 خورده سال هست که از ده رفتن و چیز زیادی از پسرشون نمیدونن. چون همونطور که آقات میگه از وقتی بزرگ شده دیگه رفت و آمدی به ده نداره. چند سال یه بارم این طرفا پیداش نمیشه. میگفتن آقاش و مادرشم شاید سالی 2 سالی یه بار میان. اونم با کسی زیاد رفت و آمد ندارن و تو خودشونن. چی بگم والا؟ من که دلم راضی نشد. حالا قرار شده دایید آدرس خونه شهرشون رو گیر بیاره و بره یه سر و گوشی اونجا آب بده. آقات که خدا رو شکر صدقه سر اون فروزان افریته حواسش به هیچی نیست. اصلا حواسش نیست داره چی کار میکنه. هرچی اون زنی که بلغور میکنه و بهش میگه چشم. اما من نباید ساده باشم و دختر دست گلم و 2 دستی تقدیم اینا کنم. لاورش دیدم و با غصه رفتم تو اتاق لباس عوض کنم. مدام خودخوری میکردم. میدونستم ننه تهش صدقه سر دشمنی که با فروزان داره این خواستگاری رو به هم میزنه. مثل روز واسم روشن بود. داشتم میرفتم سمت مسترا که در خونه رو زدن. ننه سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت فکر کنم اون توران خیر ندیده است. رفته خونه نامزدش. 1000 بار بهش گفتم اینقدر خودتو سبک نکن که هی آویزون قوم شوهر شی. اما مگه حرف به گوشش میره؟ دختری که بزرگتر بالای سرش نباشه اما همینه. یاغی میشه. اگه پدر بالا سرتون بود و سرش تو آخر اون افریت گرم نبود، این حال و روز شما نبود. همونطور که داشتم به غرغرای ننه گوش میدادم، در حیاطو باز کردم. درو که باز کردم اما یهو چش تو چش شدم با رضا. هر زده جواب سلامشو دادم و گفتم سلام پسرم. چیزی شده؟ کاری داشتی؟ سابقه نداشت آخه رضا بیاد در خونم. بچه تر که بود میومد. اما خیلی وقت بود تنهایی نیومده بود. رضا با حالی عجیب گفت زنمو خونه است. میتونم بیام تو؟ لایه در رو هم گذاشتم و دویدم و چارقد ننه رو دادم دستش و بعد رفتم در رو باز کردم تا رضا بیاد داخل. خوش اومدی رضا جان. خیر باشه. رضا با چند قدم نزدیک ننه شد و گفت زنمو واسه چی میخوای پوری رو بدی به غریبه؟ ننه نگاهی به من که با کنجکاوی خیره خیره رضا رو نگاه میکردم انداخت و گفت برو تو پوری. یالا. خواستم برم داخل که رضا مانعم شد. کجا بره زنمو؟ اصلا خودش بگه بین من و اون پسره میخواد زن کی بشه. چطور میتونید دختر به قوم و خویشه هوو بدید؟ اصلا اینا یهو از کجا پیداشون شد؟ تا جایی که ما خبر داریم فروزان با خواهر برادراش ارتباط آنچنانی نداشت. حالا چی شد یهو این همه صمیمی شدن؟ ننه یهو لحنشو ملایم کرد. رضا جان هر حرفی داری برو به عموت بزن. والا منم این وسط کاری نیستم. عموت رضایت داده. دیگه این که من و خودش چی میخوایم چه اهمیتی داره؟ رضا با غصه گفت من اگه بدونم خودش منو میخواد میرم با عمو حرف میزنم. به خدا همین فردا هم میرم سر یه کار ثابت. نمیذارم آب تو دلش تکون بخوره. بعدم رو کرد به من. پوری چرا هیچی نمیگی؟ تو واقعا میخوای زن این پسرشی؟ از شدت خجالت دلم میخواست آب شم و برم تو زمین. لب گزیدم و سکوت کردم. ننه جلو اومد و رو به من گفت برو تو. خوبیت نداره. یهو همسایه‌ای چیزی از بالا پشت بوم میبینه. 1000 جور حرف و حدیث پشتمون در میاد. سری به سمت اتاق رفتم. اما از عمد در رو باز گذاشتم تا صدای ننه و رضا رو بشنوم. ببین پسرم این دختر پدر داره. پدرش هم عموی خودته. خودت بهتر میدونی قلق عمو چیه. والا من از خدامه دختر به قوم و خویش بدم تا همینجا کنار خودم باشه. اما خدا شاهده حریف عموت نمیشم. تو هم خیلی اصرار داری برو با عموت حرف بزن تا این قضیه جدی نشده. فردا شب دارن میان واسه بله برون. یه هفته دیگه هم عقده. بخوای عموتو مصرف کنی همین امروز وقتشه. رضا مستعصد دستی به موهاش کشید. زنمو به خدا من پوری رو دوستش دارم. اگه تو امروز حرفی نزدم خیال میکردم پوری هنوز سنی نداره. گفتم بذار درس و مدرسه‌اش تموم شه منم یه کار درست درمون دست و پا کنم بعد میریم جلو. فکر میکردم حتما میخواد درس بخونه. آخه خیلی علاقه داشت به درس. یهو چی شد نمیدونم. ولی از وقتی ننم گفت میخواید پوری رو شوهر بدید به خدا شب و روز ندارم. اون دخترموی منه. از قدیم گفتن عقل دخترم و پسرم رو تو آسمونا بستن.
من همین الان میرم با آقام سر وقت عمو قدرت. اگه شما اجازه بدید امشبم میایم واسه خواستگاری. ننه با شوق گفت اینجا خونه ی عموت پسرم. هر وقت دوست داشتید بیای در این خونه به روتون بازه. قدمتون سر چشمم. رضا که فهمیده بود ننه پشت اونه با خوشحالی خداحافظی کرد و رفت. بعد از رفتنش با حرص رفتم تو حیاط. واسه چی الکی امیدوارش کردی ننه؟ تا وقتی دانیال هست مگه من عقلم کم زن رضا بشم؟ ننه رو ترش کرد و گفت خوبه همچین دانیال میکنی انگار 100 ساله میشناسیش. بدبخت. فامیل هر چقدر بد باشه بازم گوشت همو بخورن استخون همو دور نمیندازن. رضا از بچگی تو همین خونه بزرگ شده. هم من میشناسمش هم تو هم آقات. از رگ و ریشه و خون خودمونه. با ننه آقاش سر یه سفره نشستیم. خوب و بد همو دیدیم. اما این پسره چی؟ اصلا معلوم نیست کجا زندگی میکنن، کیان، چی کارن. حتی تو روستای خودشونم 20 ساله کسی ازشون خبر نداره. چشمت به 4 تیکه لباس و پارچه افتاده، خودتو گم کردی دختر. فکر کردی زندگی فقط پوله. با حرص پا به زمین کوبیدم و برگشتم تو اتاق. اما دعا میکردم آقا مانع این خواستگاری بشه. وگرنه اگه دست ننه بود منو 2 دستی تقدیم رضا میکرد. شب که شد سر و کله آقا پیدا شد. اون شب نوبت فروزان بود و این که آقا آمده بود خونه یعنی اتفاقی افتاده بود. گوشه سالن نشسته بودم و داشتم مشق مینوشتم و هرچی ننه با چشم و ابرو اشاره میکرد که برم تو اتاق حریفم نمیشد. آقام بی‌حوصله جورابشو گوله کرد و انداخت یه گوشه. قرار شده مراسم عقدو جلو بندازن. 3 روز دیگه میریم ده فروزان اینا. عقدو همونجا تو خلوتی انجام میدیم. جشن و مراسمات هم یه جا بمونه واسه بهمن ماه. ننه چشماشو گشاد کرد و با حیرت گفت چی میگه آقا قدرت؟ مگه میشه؟ مگه دختر من زن بی‌وس که بی‌خبر و بی‌کس و کار ببرم عقدش کنم؟ گفتن اینجا کوچیکه میریم اونجا. گفتم چشم. اما این که نشد که بخوان تو خلوتی بگیرن. قرارمونم واسه 10 روز دیگه بود. همون شب یه جشن واسهشون میگیرن که غریبه و آشنا بدونن این دختر عقد کرده یکیه. چی شده حرفای جدید میزنی شما؟ آقام با خش برگشت سمتش. چون تو خودسری. بدون خبر من پا شدی رفتی واسه تحقیق. تحقیق از کی؟ از برادر زن من. من به تو نگفتم اینا رو میشناسم. مگه من آقای این دختر نیستم؟ مگه من خیر و صلاح بچم رو نمیخوام؟ خب چی؟ خیر و صلاح بچه منم تو این ازدواجه. حالا تو واسه من آدم بفرست که رأی منو بزنه. من قول و قرارامو گذاشتم. سنگ اندازی تو هم هیچ چی رو عوض نمیکنه. واسه اولین بار تو عمرم دیدم که ننه با زبون خوش سعی کرد مسئله رو حل کنه. کمی با آقام نزدیک شد و با ملایمت گفت آقا قدرت، الهی درد و بلات بخوره تو سر من که زن آقای این دختر نیستم. والا بلا این دختر جگرگوشه منم هست. من مادرم حس میکنم. اینا یه طوریشون هست به خدا. وگرنه کجا رو دیدی دختر رو ببرن دزدکی عقد کنن؟ دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.